بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی فاطمه و ابیها و بعلها و بنیها و سر المستودع فیها و عدد ما احاط به علمک. عرض سلام و شب بخیر خدمت همه عزیزان و بزرگواران بیننده، عزیزانی که چه الان و لایو برنامه رو میبینن و چه بزرگوارانی که بعداً برنامه به اصطلاح خدمت شما عرض کنم ضبط شده ای رو که در خدمتشون هستیم و بارگذاری میکنیم رو میبینن. جا داره تشکر کنم، عرض سلام، تشکر و خیر مقدم خدمت همه عزیزان و بزرگواران که در خدمتشون هستیم با برنامه ایستگاه ملحدین و منتظریم که عزیزانمون از طریق کلاب که در خدمتشون هستیم در این برنامه رو در اونجا آغاز کنن و ما انشاءالله هم از طریق یوتیوب هم از طریق اتاق در کلاب انشاءالله در خدمت شما عزیزان باشیم و انشاءالله که بتونیم برنامه خوب و مفید رو در خدمت شما بزرگواران داشته باشیم. خب برنامه از کدر کلاب شروع شد. خدمت شما هستم، اجرای موجی برنامه رو میشنویم و بعد در خدمتتون هستیم. در اتاق هستن وقتی بخیر باشه انشالله. از سلسله برنامه‌های راه ملحدین نزد خدا ناباوران و این مجموعه در خدمت شما دوستان عزیزان هستیم و انشالله امروز در جلسه بسیار خوبی که خواهیم داشت از مطلب جناب استاد علی شریفی هم استفاده خواهیم کرد. من فقط یه توضیح خیلی مختصری بدم چون برنامه هم در واقع جناب شریفی در کانال یوتیوبشون استفاده خواهند داشت. عزیزانی که حاضر در اتاق هستید، این برنامه به صورت هفتگی برگزار خواهد شد. چند وقتی به چند ماهی رو به خاطر مناسبت‌هایی که داشتیم توفیق این جهت محضر استاد شریفی باشیم و نداشتیم، ولی به حال قوه الهی در واقع محبت کردن، منت گذاشتن. از این هفته مجددا این برنامه‌ها رو در کلاب هاوس خواهیم داشت و انشاءالله جلسه بزرگی باشه. جلساتی که در گذشته هر هفته جمعه ها حدود ساعت 10 شب داشتیم و در خدمت شما عزیزان بودیم. بنده کانال تلگرامی و کانال یوتیوبی و اینستاگرام استاد شریفی رو تا دقایق دیگه در چت اتاق میذارم و در عزیزانی که دوست دارن از مباحثی که آقای شریفی ارائه میدن در فضای مجازی استفاده بکنن، این در واقع لینک ها رو دنبال بکنن. مجموعه‌ای از زحماتی که کشیده میشه انشاءالله به گوش مخاطبین برسه و اونها رو به اشتراک بذارید. دوستان دیگریتون هم که در واقع میتونید در این فضا هستن و علاقه‌مند به این موضوعات هستن رو به اتاق دعوت کنید که اونها انشاءالله به جمع ما اضافه بشن و بتونیم کمال بهره و استفاده رو از این جلسه ببریم. اگر اشتباه هم نکنم امشب چون برنامه به صورت مستقیم در شبکه جامعه دیگه است و جلسه پخش نمیشه، احتمالا بتونیم یه مقدار زمان بیشتری رو از استاد شریفی بگیریم و در خدمتشون باشیم و بیشتر اذیتشون بکنیم. عرض سلام دارم استاد، خیلی خوش آمدید. چند وقتی شما رو دیدیم دلتنگتون بودیم. ما که با احترام تقدیم حضرت می‌کنم. انشاءالله که خودتون و خانواده محترمتون سعی و سلامت باشین و تحقیقاتتون هر روز بیشتر از قبل باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم عرض سلام و شب بخیر دارم خدمت شما برادر عزیز و سید بزرگوار، همه عزیزانی که از طریق کلاب صدای بنده رو میشنوید. صدا دارید الان؟ بله آقا صداتون هست. خواهش می‌کنم. بنده هم عرض سلام و شب بخیر به وقت ایران البته دارم خدمت شما برادر عزیز سید بزرگوار، همچنین همه عزیزان و مخاطبین ما در کلاب و خلاصه شب بخیر عرض می‌کنم خدمت عزیزان و عذرخواهی بابت تأخیر چند ماهی که در این برنامه ایجاد شد به علت سفرهایی که بنده و حقیر داشتم. از اونجایی که خب هنوز به هماهنگی برای پخش این برنامه در شبکه جهانی حضرت ولیعصر نرسیدیم برای این هفته و انشالله از هفته‌های بعد به صورت زنده از شبکه جهانی حضرت ولیعصر هم در خدمت شما باشیم. ولی از اونجایی که خیلی دوست داشتیم و مشتاق بودیم که هر چه زودتر خدمت عزیزان و سروران برسیم و بتونیم
در این جبهه به مانند سابق به عنوان یک سرباز، بلکه کوچکترین سرباز این جبهه خدمت گذاری کنیم. لذا از همین هفته دوباره مجددا برنامه ایستگاه ملحدینمون رو شروع کردیم، نقد شبهات آتئیست ها و خدا ناباوران نسبت به عقاید شیعه و به خصوص مکتب اهل بیت. حالا اگر اجازه بفرمایید ما برنامه رو شروع کنیم. موضوعی که 2 جلسه از اون گذشت، در ایام گذشته، بحث پاسخ به شبهات، ادعاها و مطالبی بود که جناب آقای زئوس در مسئله امامت و قدیر مطرح کردن. یه جلسه ایشون پاسخ بنده رو دادن، باز ما در برنامه بعدی پاسخ دادیم به نقدهای ایشون. البته ایشون یک پیامی برای بنده فرستادن، چون ما وعدمون این بود که من دعوت کرده بودیم ایشون رو به مناظره، ایشون گفتن نه، خواهان مناظره با بنده نیستن و حاضر به مناظره نشدن. گفتم ولی به صورت غیر مستقیم گفتگو رو ادامه خواهیم داد، شما نقد کنید، من پاسخ شما رو میدم، شما باز پاسخ ما رو نقد کنید. لذا ما یک مناظره غیر مستقیم و یک گفتگوی غیر مستقیم رو آغاز کردیم و خیلی دوست داشتیم ایشون ادامه بده، ولی چند روز گذشته پیام از ایشون دیدم که ظاهرا ایشون در اون پیامشون به این عنوان تصریح کرده بودن که قصد ادامه دادن ندارن، چون قرار بر این بود که، یعنی من پیامی که برایشون فرستادم این بود که من پاسخ شما رو نقد کردم، نقدش هم موجوده، اینم لینک برنامه، و ایشون گفته بود من برنامه رو دیدم و دیگه قصد ندارم ادامه بدم. والا نمیدونم به چه علتی ایشون میخواد همچین تصمیم گرفته و به همین زودی ایشون کنار رفت و کنار کشید، چون ما خیلی دوست داشتیم ایشون حتی مناظره مستقیم کارو نیومدن، همین مناظره غیر مستقیم، تا بینندگان عزیز و مخاطبین متوجه بشن و بدانن واقعا چه کسی حرفش از روی علم، منطق و استدلاله و چه کسی نه از روی احساسات غیر منطقی و غیر علمی سخن میگه. در جلسه اول، در 2 جلسه قبلی که ما مطالب ایشون رو نقد کردیم، اصل موضوع به اینجا رسید. من یک مقدمه خدمت شما عزیزان عرض کنم که اصل موضوع بر این بود که ایشون ادعا کرده بود، یعنی تشکیک کرده بود در اصل موضوع قدیر و اتفاق قدیر و حادثه قدیر، و ادعا کرده بود با توجه به اون مستنداتی که ایشون ادعا داشت که آقا اصل و اساس قدیر باطله و همچین اتفاق نیفتاده. ما پاسخ ایشون رو دادیم، مستندات متقن و قوی ارائه کردیم. بعد ایشون اومد ادعا کرد من اصل قدیر رو منکر نشدم، بلکه اهمیت قدیر رو منکر شدم، که ما تقریبا فکر کنم از ایشون 7 کلیپ پخش کردیم از برنامه، در برنامه دوم، از نقد ایشون که تناقضات و تعارضات حرفای خودشون بود و چکیده حرف ما این بود که آقای زئوس همون جایی که، یعنی همون روایاتی، حالا روایت حدیث، تاریخ، میخوای برید از طرق مورخین، از طرق محدثین، از طرق مفسرین، خلاص از کجا شما اصل قدیر رو بهش رسیدید؟ سوال بسیار مهمیه، دقت کنید عزیزان بزرگوار. درست آقایون آتئیست و خدا ناباور بی مبنان و خیلی ها احساس میکنن این بی مبنا بودن اونها مناظره و گفتگو رو با اینا سخت میکنه. اتفاقا من خلاف این قائلم. خیلی از دوستان عزیز میگن آقا ببینیم مثلا با اهل سنت مناظره میکنیم، با مسیحی مناظره میکنیم، با یهودی مناظره میکنیم، با هر کسی، با هر که مناظره میکنیم، چون یک مبنایی داره، یک عقیده‌ای داره، طبق مبانیش میتونی پیش بری، باش گفتگو کنی. اما خدا باوران و ملحدین مبنا ندارن، هیچ بی مبنای بی مبنا، لذا مناظره باشون سخته، چون نمیشه از باب الزام اونها رو ملزم کرد به بعضی از مواردی که میخوای استدلال کنی. من تا حدودی این حرف رو قبول دارم، اما میگم آقا این بی مبنایی اتفاقا به نفع ماست. چرا به نفع ماست؟ ما به مخاطب میتونیم نشون بدیم آقا آن خدا باور حق بر حق. چرا؟ یکی از بهترین دلایل اینه که من خدا باور یه مبنایی دارم، این بی مبنایی دلیل بی منطقی است، دلیل اینی که من انسان عاقل کاملی نیستم و اتفاقا این بی مبنایی این آقایون ملحد و خدا ناباور برای ما یک فرصت به شرط دقت داشته باشیم و زرنگ باشیم. به طور مثال ببینید همین آقای زئوس، ایشون اومد در گام دوم گفت آقا من نگفتم اصل قدیر باطل است، اهمیت قدیر را انکار میکنم و میگم آنچه که شیعه میگوید که قدیر مراد خلافت و امامت علی ابن ابی طالب علیه السلام است، نه این دروغه و این شیعان دروغ، این جعل کردن و این دروغ رو گفتم. من سوالم در اون قسمت این بود و الان هم قسمت سوم کلیپ دیگه ازشون پخش میکنیم و پاسخ خواهیم داد و بحث خواهیم کرد. من سوال اساسیم این بود، به جز اون 7 کلیپی که پر از تناقض و تعارض بود،
دوستان عزیز، یعنی ایشون یک گام عقب نشست. شما ثابت کردیم اصل قدیر رو ایشون درش تشکیک کرده بود. وقتی اصل قدیر رو من ثابت کردم از منابع مختلف خود اهل تسنن، یعنی مخالفین مکتب اهل بیت، حتی نه روایات شیعه، ایشون من گفت نه، من اصل قدیر رو قبول دارم، این ادعای شیعه از قدیر که خلافت و امامت است این رو قبول ندارم و این اهمیتی که شیعه براش قائل شده این رو میگم دروغه. من به این آقا این رو گفتم، همون کتبی که شما اصل قدیر رو از دل اونها کشیدی بیرون که چنین واقعه تاریخی در یک منطقه اتفاق افتاده است در صدر اسلام، همون منابع هم اهمیت قدیر و این که در قدیر چه اتفاقی افتاده است و اعتراف به این نکته که قدیر خلافت و امامت امیرالمؤمنین توش مطرح شد. پس از همون جایی که و از همون منبعی که شما اصل قدیر رو پذیرفتی، همون فهم شیعه رو و همون استدلال شیعه رو در همون کتب همون افرادی که اصل قدیر رو ذکر کردن آوردن. چرا نصفش رو قبول، نصفش باطل؟ دلیل باید بیارید. به چه دلیلی؟ شما ادعا کردید چنین چیزی وجود نداره، جعل شیعه است و دروغ‌های شیعه است و افسانه است. خب همون کتب اهل تسننی که ما اصل قدیر رو برای شما آوردیم و ثابت کردیم که اصل قدیر متواتر است از منابع مخالفینی که اصل اعتقادشون بر اساس کتمان و تحریف وقایعی است که عقاید شیعه ثابت میشه و عقاید اهل تسنن رو به چالش میکشه، از همون منابع هم ثابت میکنیم اهمیت قدیر و اینی که موضوع قدیر خلافت و جانشینی بلافصل بعد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. خب دیگه آقای زئوس از اینجا به بعد دیگه ادامه نداد، گفت من دیگه نمیخوام با شما این گفتگو رو ادامه بدم که ما باز هم ازشون مجددا دعوت میکنیم. آقای زئوس، هر موقعی شما صلاح دیدید، هر موقعی شما دوست داشتید تشریف بیارید، چه مناظره مستقیم چه مناظره غیر مستقیم، بنده با کمال میل در خدمت شما. بارها تو برنامه‌ام گفتم نسبت به بسیاری از ملحدین و آتئیست ها جناب آقای زئوس مؤدبانه تر و علمی تر از دیگران صحبت میکنه و یکی از دلایلی که هم ایشون هم آقای سلیمانی امیری حاضر به گفتگو و مناظره مستقیم با ما مجموعه شبکه جهانی حضرت ولی است و من حقیر نیستن، همینه که خودشون میدانن در بحث و گفتگوی علمی در مقابل ما چیزی برای ارائه ندارن. با عقیل بی عقل ها زیاد میشینن، با انسان های فحاش حتی که بی سواد با اینکه رزومه اونها مشخصه زیاد میشینن، اونجا دیگه خلاصه چشماشونو بر همه چیز میبندن. آقا اشکالی نداره بی سواده، اشکالی نداره بی عقله. چرا؟ چون میگه آقا ما میتونیم جلوی این حرفی رو داشته باشیم، میتونیم جلوی این حرفی بزنیم. چرا؟ به چه دلیل؟ چون سوادی ندارن. اما جایی که احساس کنن این آقایون بزرگوار اونجا نمیتوانند با تدلیس و دروغ و خیانت و بدون دلیل و مدرک حرفی بزنن، آقایون متاسفانه عقب نشینی میکنن. خب ما بحث این قسمت خودمون رو ادامه بدیم تا دوستان عزیز با جلسه سوم و ادعای دیگه جناب آقای زئوس آشنا بشن. اجازه بدید من خب این کلیپ رو من پلی کنم. اجازه بدید ببینم این صدا علتش چیه. خب خلافت من این رو درستش کنم، ببخشید. این کلیپ آقای زئوس رو با هم گوش کنیم. امام علی در اثبات حقانیت خودش برای خلافت چندین سخنرانی کرده بوده که متن آنها در نهج البلاغه تألیف شریف رضی آمده است. در هیچ کدام از اینها هیچ اشاره‌ای به موضوع قدیر خم نرفته است و استدلال های علی در همه آنها آن است که من چون که به پیامبر نزدیکتر و از خاندان او هستم، برای جانشینی او بر حق تر از دیگران بودم و هستم. بله، اینا نشون میده که واقعی قدیر خم ساخته و پرداخته ی قرن سوم هجری به بعد هست.
امام علی در اثبات حقانیت خودش برای خلافت چندین سخنرانی کرد. خب حرف آقای زئوس رو شنیدیم. نکته اول یه تناقض و تعارض، صدا که در کلاب خوب پخش شد جناب سید عزیز، درسته؟ مشکلی که نداشتی؟ خب خدا خیرتون بده، خواهش میکنم. نکته اول یه چیزی که آقای زئوس خیلی ناراحت شده بود در دست حقیر این بود که چرا تناقضات و تعارضات رو به رخشون کشیدیم و چرا با این ادبیات با ایشون صحبت کردیم که ایشان دچار تناقض و تعارضه. چون من در برنامه قبلی گفتم که در پاسخ به جناب آقای زئوس من در برنامه قبل فکر کنم تا 5 دقیقه مونده به انتهای برنامه اونم یک موضوع دیگه یعنی اومدیم، وگرنه رو موضوع اصلی نقد کلیپشون من هیچ سندی هیچ مدرکی از کتب شیعه و سنی نشون ندادم، بلکه فقط حرفهای خود ایشون رو گذاشتن کنار هم دیگه. یعنی ایشون دقیقه 3 یه جور حرف میزد، دقیقه 5 در تناقض و تعارض با دقیقه 3 یه جور دیگه حرف زده بود. تمام حرف ایشون ناراحتی ایشون از این مسئله بود. ببینید الان این کلیپی که من پخش کردم ایشون دو تا یک ادعا رو مطرح کرده بود که آقا امیرالمؤمنین در کلام سخنان امیرالمؤمنین در نهج البلاغه جمع‌آوری شده و در نهج البلاغه هیچ جا امیرالمؤمنین به قدیر استدلال نکرده برای امامت و خلافت. پس حالا نتیجه میخواد بگیره، پس موضوع قدیر یک داستان دروغ و جعلی است که شیعیان در قرن 3 این رو جعل کردن و درست کردن. خب آقای زئوس برادر عزیز من، شما که ادعا کردین من اصل قدیر رو قبول دارم، حادثه قدیر اتفاق افتاده، فهم شیعه رو باطل میدونم و میگم دروغه. خب تو همین کلیپ هم که مجددا از این ادعایی که کردید دوباره خروجی که گرفتید گفتید اصل قضیه قدیر دروغی است که شیعیان تو قرن 3 درست کردن، اصلا قدیری اتفاق نیفتاده. خب همین کلیپ بعدیتون هم که باز یک تناقض و تعارض دیگه است، یعنی شما جایی که گیر میکنید میگید اصل قدیر رو قبول دارم، جایی دیگه که یک نفره میخواید به میدان برید و قضاوت کنید اصل قدیر رو از این حرفاتون به اصطلاح زیر سوال میبرید. آخر ما تکلیف خودمون رو با شما مشخص کنیم، اصل قدیر قبول است یا خیر؟ اگر اصل قدیر قبول است چرا اینجا دروغ گفتید؟ چرا اینجا مطلبی گفتید که با جای دیگه میگید نه آقا من همچین اعتقادی ندارم و آقای شریفی نفهمیده؟ چون ایشون چندین بار ذکر کرد که آقای شریفی حرف بنده رو نفهمیده، بنده این کار اصل قدیر نکردم. خب الان کلیپتون رو پخش کردم، این کلیپ دیگه تونه توی برنامه دیگه. حالا در ادامه و پاسخ به این ادعا، آیا امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام به ادعای جناب آقای زئوس، من سعی میکنم در حد 10 دقیقه دیگه صحبت کنم، بعد اگر دوستان نکته‌ای داشته باشن چه تماس واتساپ چه عزیزان در کلاب ان شاءالله در خدمتشون باشیم و بحث بتونیم با دوستان دیگه ادامه بدیم. آیا امیرالمؤمنین علی علیه السلام در مورد قدیر سخن نگفته است؟ به قدیر احتجاج نکرده است؟ ادعایی که جناب آقای زئوس داشت. چند تا نکته اول خدمت شما عزیزان عرض کنم. نکته اول این که آقای زئوس یا این را میدانید و تدریس کردید یا نمیدانید و نسبت به این مطلب جاهلید، که من میگم نکته اوله، چون نمیشه شما ندانید. مگر اینکه تمام سخنان امیرالمؤمنین در نهج البلاغه سید رضی جمع شده. آیا خود سید رضی و آیا شیعیان اعتقاد دارند که تمام سخنان امیرالمؤمنین در نهج البلاغه است؟ خب اگر این ادعا رو شیعه داره یا سید رضی داره، بسم الله بیارید، چون نه سید رضی چنین ادعایی داره نه شیعیان که آقا تمام سخنان امیرالمؤمنین فقط در نهج البلاغه است، در کتاب شریف کافی، کتاب اعمالی شیخ صدوق، کتاب من لا یحضر الفقیه، کتاب خدمت شما عرض کنم استبصار، کتاب تهذیب، نمیدونم کتاب‌های مختلفی که شیعه دارد، کمال الدین شیخ صدوق، نمیدونم کفایت الاثر مرحوم خزاز و کتاب‌های حدیثی ما، اینها توش دیگه هیچ سخنی جدای از سخنان امیرالمؤمنین در نهج البلاغه نیست. خب شیعه که همچین ادعایی نداره، پس چرا میای میگی فقط در نهج البلاغه؟ این حسش علتش چیه؟ اینو من نمیفهمم. یه وقتی بیاد کی میاد میگه آقا در منابع شیعی در هیچ جا نداریم امیرالمؤمنین به قدیر استدلال کرده برای امامتش، این میشه به یک حرف دیگه. میگیم خیلی خوب، یا آقا گفته در منابع شیعی حدیثی از امیرالمؤمنین نیست، بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 همینجور روایت برات میارم. یه وقتی یکی میاد میگه آقا فقط باید در این کتاب باشه، اگر در این کتاب هم نباشه ما دیگه قبول نداریم. میگه خب اصلا حرفت باطله. مگر شیعه ادعا کرده که فقط نهج البلاغه صحیح هست؟
هرچی در نهج البلاغه آمده صحیح است، غیر نهج البلاغه باطل، و هرچی هم امیرالمومنین سخن گفته فقط در نهج البلاغه جمع شده. خب این نکته اول که آقای زئوس تدلیس کردید و متاسفانه تدلیس بدی کردید. نکته دوم، ایشون ادعا کرده در نهج البلاغه حضرت علی ادعا کرده برای خلافت، اما ادعاش فقط از باب این بوده که من مثلا چون قوم خویش پیغمبرم. نه، اینم دروغه، این هم دروغه. الا ماشاءالله امیرالمؤمنین در نهج البلاغه ادعای خلافت و امامت کرده به دلایل مختلف، به دلایل مختلف. ایشون مثلا تصریح کرده، خدمت شما عرض کنم که من چند نمونهشو بیارم. ایشون تصریح کرده فقط راه اهل بیت راه هدایته، صراط مستقیم راه اهل بیته. بحث قوم خویشی اینجا مطرح نیست. در خطبه 97 فقط راه اهل بیت راه هدایته. در خطبه 154 تصریح میکنه ورود از غیر طریق اهل بیت ورود سارقانه است برای بعد پیغمبر. باز در خطبه دیگر خدمت شما عرض کنم که تصریح میکنه اهل بیت ستون و استوار اسلامن. همش اونا در نهج البلاغه است. خدمت شما عرض کنم که در خطبه 154 تصریح میکنه خلفا سنت پیغمبر رو نابود کردند و بدعت گذاشتند. باز در خطبه دیگه، خطبه 210 تصریح میکنه منافقین بعد از پیغمبر به حکومت رسیدن. باز در خطبه دیگه نهج البلاغه خطبه 6 تصریح میکنه که بعد از رحلت پیغمبر حق من رو غصب کردن و به دیگری دادن. خطبه شخشقیه همینطور. بعد باز در خطبه دیگه خدمت شما عرض کنم خطبه 150 تصریح میکنه متابعت از خلفا پیروی از سنت آل فرعونه. باز در خطبه دیگه نامه 53 اونجا تصریح میکنه خلفای گذشته اشرار بودند و هواپرست بودند و دنیا طلب بودند. خدمت شما عرض کنم که همینجور بریم. باز در خطبه دیگر در نهج البلاغه جلد خطبه 6 اونجا تصریح میکنه امیرالمؤمنین که خلافت حق مسلم من بود که ازش قصد شدم. باز در جای دیگه تصریح میکنه در خطبه 144 که امامت در صلاحیت بنی هاشمه. باز در جای دیگه تصریح میکنه در خطبه دوم که ولایت حق مسلم آل پیغمبر است. الا ماشاءالله امیرالمؤمنین در نهج البلاغه ادعای خلافت کرده است به دلایل مختلف و اینی که ابوبکر و عمر غاصب حق منن. دقت کنید، یه نکته بسیار مهمیه. یه وقتی هست شما جلسه تشکیل میدین، میگیم ما میخوایم از بین این کاندیدها یک نفر رو انتخاب کنیم، رأی بیشتر با هر کی باشه. خب چند نفر کاندید میشن، میگن ما برتریم برای خلافت. خیلی خوب، چند نفر کاندید شدن، حالا مردم بهشون رأی میدن، یک نفر رأی میاره. اون کسانی که رأی نیاوردن نمیگن حق ما غصب شد. چرا؟ چون اساسا حق شما نداشتید، کاندید شدید، مردم به شما میخواستن رأی بدن. وقتی گفته میشه حق من غصب شد که در نتایج رأی گیری اصطلاحاً شیادی اتفاق افتاده باشه و حق مردم به کسی دیگری رأی داده باشن، اون شخص رأی آورده باشه، رأی او رو به باطل، به ناحقی باطل کرده باشند و بدن این مقام رو به کسی که نفر دوم شده. اینجا اون طرف میتونه ادعا کنه که حق من غصب شد. امیرالمؤمنین در مسئله خلافت بعد پیغمبر در سقیفه شرکت نکرده، کاندیدام نبوده که بگیم آقا کاندید بوده، اما امیرالمؤمنین میگه خلیفه اول این افراد حق من رو غصب کردن. یعنی اساسا ادعا داره خلافت مال من علی ابن ابی طالب. حالا سوال میپرسیم، امیرالمؤمنین که در سقیفه هم حضور نداشته، بعدی که خبردار شد با ابوبکر بیعت شده گفت اون غاصب حق من غصب کرده، پس امیرالمؤمنین مدعی است که حق صاحب حق بوده. این صاحب حق و این ادعایی که امیرالمؤمنین داشته که من خلیفه رسول خدام و حق من بوده، بر چه اساسی بوده؟ خب تو انتخابات هم که شرکت نکرده، انتخابات هم که نبوده، یه ابوبکر بوده.
پس قبل از این که سقیفه تشکیل شود امیرالمؤمنین مدعی بوده است که او خلیفه بر حق پیغمبره. بر چه اساسی امیرالمؤمنین؟ نگاه سوال اول آقای زئوس و جناب آقای زئوس ها که بعد من سوال دوم استدلالات امیرالمؤمنین به قدیر در منابع شیعه و سنی. ولی سوال اول امیرالمؤمنین ادعای خلافت میکنه که خودتون هم در اعتراف کردید در نهج البلاغه امیرالمؤمنین ادعای خلافت کرده و این ادعا رو مطرح کرد که خلافت حق منه و ابوبکر حق من را غصب کرده است. امیرالمؤمنین چه نصی از پیغمبر داشته؟ و شما اهل تسنن شما هم پاسخگو باشید، چون این مطلب اشتراکی است بین شما و جناب آقای زئوس و خدا ناباورانی که بخوان اینجوری مطرح کنن. امیرالمؤمنین چه نصی داشته است که ادعای خلافت داره و طبق روایات صحیح بخاری و منابع اهل تسنن روایات صحیح با ابوبکر هم بیعت نمیکنه تا 6 ماه، تا زمانی که شهادت بیبی حضرت زهرا اتفاق میفته. با ابوبکر مخالف است، بر علیه او خروج هم میکنه، درگیر هم میشن تا جایی که خانه به حضرت رو آتش میزنند و بیبی حضرت زهرا به شهادت میرسه. چه نصی داشته؟ حالا آقای زئوس ادعا داره که قدیر باطله، امیرالمؤمنین هم هیچ جا به قدیر استدلال نکرده الا ماشاء الله. در منابع شیعه و سنی روایات، مدارک، مستندات بر این است که خدمت شما عرض کنم امیرالمؤمنین به قدیر استدلال کرده است. دوستان عزیزی که تماس میگی اگه یه لحظه اجازه بدید. الو الو عزیزان که واسه تماس میگید یه لحظه اجازه بدید من برنامه‌ام تموم بشه، موضوعی که من مطرح میکنم بعدش ان شاءالله در واتساپ در خدمتتون هستیم. الو الو سلام علیکم. علیکم السلام. خوب است ان شاءالله. قربان شما. من یک سوالی داشتم. اجازه دارم بهتون بفرمایم که اگر میشه 10 دقیقه تماس بگیرین، چون الان برنامه موضوع تموم بشه بعد ان شاءالله در خدمت تماساتون هستم. ممنون، متشکرم، لطف کردید. خب عذرخواهی میکنم چند دقیقه دیگه ان شاءالله من تموم میکنم بحث و بعد در خدمتتون هستم. ما در منابع شیعه و اهل تسنن الا ماشاءالله مستنداتی داریم که امیرالمؤمنین بیبی حضرت زهرا سلام الله علیها و ائمه اطهار به قدیر استدلال کردن برای خلافت و امامت و جانشینی بعد رسول خدا. اینی که آقای زئوس اینجور میاد با خلاصه خیلی توپ پر ادعا میکنه که هیچ جا نیست، نه این گونه نیست، مگر اینکه بگه من گفتم هیچ جا تو نهج البلاغه نیست. خب اصل حرف گفتیم باطله، چون ما که ادعا نداریم تمام حرف امیرالمؤمنین تو نهج البلاغه جمع شده. یکی از مواردی که امیرالمؤمنین به اصطلاح به قدیر استدلال کرده در شورای 6 نفره آقای عمر بن خطاب است برای انتخاب جانشینی. سوال اول ما اینه، آقای اهل تسنن و آقای زئوس هر دو جریان، هم خدا ناباور هم اصطلاحاً اهل تسنن، در شورای 6 نفره برای چی جمع شدن؟ اون 6 نفر جز برای این بود که آنها دنبال خلافت بودن، یعنی قرار بود از بین اینها خلیفه تعیین بشه و هر 6 نفری که اومدن توی جلسه اینی که چه کسی از بین این 6 نفر به اصطلاح به عنوان خلیفه انتخاب بشه و کاندیداهایی که در این شورا بودن برای خودشون فضائلشون رو نقل کردن که نسبت به این فضائل و روایاتی که از رسول خدا ادعا داشتن اینی که من بر حقم برای خلافت و جانشینی بعد رسول خدا. خب یکی از افرادی که در این جلسه بود امیرالمؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام. در این شورای 6 نفره امیرالمؤمنین برای اثبات افضلیت خودش برای خلافت و جانشینی بعد رسول خدا به حدیث قدیر احتجاج می کنند، تا جایی که آقای تفتازانی در کتاب شرح المقاصدش، کتابی که اومده بر رد شیعه نوشته، استدلالات شیعه رو اومده رد کرده. جالبه دقت کنید، ایشون کتاب رو که به اصطلاح در اثبات عقاید اهل تسنن و رد شیعه نوشته، یعنی کتاب با این نگاه نوشته شده، اما اونجا به این نکته اشاره میکنه و اعتراف میکنه، میگه اما حدیث قدیر همانا رسول خدا مردم رو تو روز قدیر جمع کرد، ما بین مکانی بین مکه و مدینه به نام جحفه.
این کار در بازگشت از حجة الوداع بود، روز بسیار گرمی هم بود، انقدر گرم بود که مردم رداشون رو یا زیر پاشون مینداختن، سرشون خلاصه میسوخت، رو سرشون مینداختن پاشون میسوخت. خیلی نکته مهمی ها تو روایت مختلف این اومده، اینا که آقا این کار میکنن، نه آقا اصلا هوا گرم نبوده، اینقدر سر بوده، برف میبوده، اصلا قطب شمال تصریح میکنه آقا هوا گرم، مردم مجبور بودن رداشون رو زیر پاشون بندازن وگرنه میسوختن. خب پیغمبر میگه جهاز شترها رو آوردن، یک منبری درست کردن، پیغمبر رفت بالا، مردم رو مخاطب قرار داد. اول گفت ای مسلمین، آیا من به شما از نفس شما اولا و سزاوارتر نیستم؟ خود اینا همش معنا داره. مردم گفتن بله. گفت پس هر کس من مولای اویم، علی مولای اوست. خب دقت کنید، اینجا این روایت رو نقل میکنه. حالا بریم من مدرک مطلب رو هم خدمت شما عزیزان نشونتون بدم. کتاب شرح المقاصد مال جناب آقای تفتازانی، الجزء الخامس، صفحه 273. بعد تصریح میکنه این که آقا اتفاق وجود دارد بر این امر که امیر المؤمنین علی علیه السلام در روز شورا به این حدیث احتجاج کرده است. حالا آقایون اهل تسنن و آقایون آتئیست ها مثل آقای زئوس پاسخگو باشن. این استدلال امیر المؤمنین به حدیث قدیر در شورای 6 نفره‌ای که عمر بن خطاب تشکیل داد. خب آقای زئوس برادر من، در شورای 6 نفره دنبال چی رفته بودن؟ به چه دلیل امیر المؤمنین باید در شورای 6 نفره به قدیر احتجاج کنه؟ منابع شیعه هم نیاوردم، حتی رفتم از منابع اهل تسنن برای شما آوردم. الا ماشاءالله ما در منابع شیعه و سنی استدلالات امیرالمومنین. ابن مغازلی شافعی متوفای 483 در کتاب المناقب خودش همین مطلب رو نقل میکنه که امیرالمؤمنین در مناشده یوم شورا، اصلا اسم بابش اینه، آنچه که در روز شورا اتفاق افتاد و امیرالمؤمنین با این الفاظ افضلیت خودش و وجاهت خودش را برای خلافت بعد رسول خدا مطرح کرد. باز این عالم سنی میگه امیرالمؤمنین فرمود شما را به خدا سوگند میدهم در جمع شما غیر از من کسی هست که پیغمبر در مورد او چنین گفته است. و بعد امیرالمؤمنین شروع کرد صحبت کردن و احتجاج به داستان روز قدیر خم. و بعد صحابه چی گفتن؟ افرادی که اونجا بودن گفتن به خدا سوگند خیر، فقط تو هستی که پیغمبر در مورد تو چنین گفت. اگر مراد از حدیث قدیر دوستی پیغمبره، تمام اهل تسنن اجماع دارن پیغمبر امر کرده به دوستی همه صحابه. امیرالمومنین اینجا قسم میخوره، میگه آیا به جز شما کسی هست که پیغمبر در مورد او این را گفته باشه؟ خب اگر قدیر رو به معنای دوستی بگیریم باید همه صحابه بگن آقا پیغمبر گفته همه صحابه من دوست داشته باشید. اتفاقا صحابه که اونجا میگن نه، پیغمبر فقط برای تو چنین نکته‌ای و مطالبی را مطرح کرده. خب این نشون دهنده اینه که اصلا این حدیث قدیر مراد معناش دوستی نیست. اگر دوستی باشه ربطی نداره که امیرالمومنین در شورا بهش احتجاج کنه، چون اونجا بحث خلافت بعد آقای عمر بن خطاب است، نه بحثی که صحابه رو دوست داشته باشیم یا دوست نداشته باشیم. پس اولین نکته و اولین مطلبی که ما آوردیم این مطلب و این مسئله است که امیرالمؤمنین در روز شورا ادعای خلافت داره. یه روایت از صحیح بخاری باز نشون بدم، اونجا هم به همین نکته اشاره شده و یک اهانت و یک توهینی هم به امیرالمؤمنین در صحیح بخاری اتفاق میفته که دیگه اینا رو بعد اهل سنت پاسخگو باشن. روایت صحیح بخاری در این حدیث خدمت شما عرض کنم که کتاب الاحکام در حدیث 7207 دوستان عزیز در موضوع شوراست. مسور میگه عبدالرحمن ابن عوف که در اون شبها در اون بحث شورای 6 نفره است، میگه عبدالرحمن پس از آن که اندکی خوابیده بود ناگاه دروازه‌ام را کوبید، یعنی در خونه رو کوبید تا آنکه بیدار شدم و من گفت که خلاصه من نمیتونم بخوابم سر این قضیه شورای 6 نفره که باید خلیفه انتخاب کنیم، من درگیرم. میگه به من گفت که برو سعد بن ابی وقاص و زبیر رو بیار. میگه اون دو رو آوردم و با اینا صحبت کرد. سپس گفت برو علی را برایم بیار. من علی را فرا خواندم. وی با علی محرمانه سخن گفت تا آنکه نیمه های شب گذشت، تا نصف شب صحبت کردن. سپس علی از نزد وی برخاست و امیدوار بود
که به خلافت برگزیده شود. یعنی در صحیح بخاری اهل سنت به این نکته اشاره شده دوستان که امیرالمؤمنین در شورای 6 نفره دنبال چی بود؟ دنبال این بود که خلافت بعد عمر را بگیرد و امیدوار بود که بشه خلیفه. و همانا عبدالرحمن از چیزی، یعنی داخل پرانتز خود شارح و مترجم آورده، از مخالفت امیرالمؤمنین میترسید که آقا امیرالمؤمنین خلیفه نشه، یعنی عبدالرحمن کسی دیگر خلیفه کنه و امیرالمؤمنین فتنه در جامعه ایجاد کنه، به خاطری که خودش دنبال خلافته. ادامه حدیث میگه عبدالرحمن کلمه تشهد رو خوند، خلاصه اینا رو جمع کرد و عثمان رو به عنوان خلیفه می‌خواست انتخاب کنه. کلمه تشهد رو خوند، سپس گفت اما بعد ای علی، همانا من به امر نگریستم، یعنی به تمایل تو هم نگریستم، میدونستم که تو دنبال خلافتی، اما ندیدم که آنها کسی را به عثمان برابر کنن، یعنی بقیه تمایلشون به عثمان رو از تو افضل میدونن، پس بر نفس تو این مطلب خلاصه سنگین نشه. ترس عبدالرحمن از اینه که امیرالمؤمنین بعد انتخاب عثمان به خاطری که به خلافت نرسیده فتنه در جامعه ایجاد نکنه. اینم در صحیح بخاری برادران اهل تسننمون. حالا امیرالمؤمنین فتنه‌گر، امیرالمؤمنین و حکومت طلب، امیرالمؤمنین دوستدار سلطنت و خلافت میدونستن، تا جایی که بقیه از این میترسیدن که امیرالمؤمنین فتنه در جامعه ایجاد کنه. این نکته رو بذارم کنار این نکته دیگه دوستان عزیز و بحثم رو جمع کنم و بریم خدمت شما بزرگواران و بینندگان عزیز که باز روایتی دیگه است و مطلب دیگه است در منابع اهل تسنن که خیلی جالبه. حالا اینها رو آقای زئوس نگه آقا اینا عقیده شریفی شیعه است، نه، اینا من از منابع اهل سنت دارم برای شما میخونم. آقای زئوس که بدانید که آقا این ادعایی که شما دارید، حتی من شریفی شیعه از منابع اهل سنت که مخالف ما هم هستن و دنبال حذف اینها بودن، من اینا رو جواب میدم، براتون روایت میارم. منابع شیعه هم الا ماشاءالله چند خطبه از نهج البلاغه خوندم، چند نامه از نهج البلاغه، در جلسات بعدی روایات شیعه را مطرح میکنم که الا ماشاءالله امیرالمؤمنین و اهل بیت به قدیر احتجاج کردن. فعلا شما همین منابع سنی رو هم داشته باشید، شما با یک تیر دونشون میزنید، هم اهل تسنن را اینجا به چالش دعوت میکنیم و چالش میکشیم، هم شمای جناب آقای زئوس. کتاب حیات الصحابه آقای علامه شیخ محمد یوسف کاندهلوی، جلد 4 صفحه 231. دقت کنید، میگه ابن سعد از انس بن مالک روایت کرد که اصحاب شورا جمع شدند، هنگامی که ابو طلحه آنها را و عملکردشان را دید، گفت من از این میترسیدم که اینها خلافت رو به همدیگه واگذار کنن، یعنی من از این میترسیدم که اینها هیچ کدومشون خلافت رو قبول نکنن، خلافت رو بدن به همدیگه، بگن آقا تو خلیفه شو، اون میگه نه شما افضلید، مثلا امیرالمومنین به عثمان میگه یا عثمان تو خلیفه شو، من اصلا خلافت نمیخوام وقتی تو هستی، عثمان بگه نه شما افضل هستید، علی ابن ابی طالب خلافت مال شماست، اونی که به طلحه واگذار کنه، این به زبیر تعارف بزنه. میگه ما از این میترسیدیم که اینا خلافت رو به همدیگه بدن، قبول نکنن خلافت رو. بعد تا اینکه اونا جمع شدن تو شورا، دیدیم بابا اینا برای رسیدن به خلافت با همدیگه کورس گذاشتن، اصلا تشنه خلافتن، تشنه رسیدن به قدرتن. ما فکر می‌کردیم اینا خلاصه خلافت رو به هم تعارف میکنن، دیدیم نه بابا دعوا دارن سر رسیدن به قدرت. خب اینم یه قول دیگه. چرا برای شما آقای زئوس اینا رو آوردم؟ میخواستم بگم آقا در کتب مخالفین ما هم به این نکته اشاره شده که در شورای 6 نفره که عمر تشکیل داد، آقایون به دنبال تعیین جانشین و خلافت بودن. دوستی و اینها اینجا ربطی نداره برادر عزیز. حالا در این نکته که ثابت شده است در شورای 6 نفره که موضوعش خلافت بعد آقای عمر بن خطاب است، امیرالمؤمنین احتجاج می کند، مناشده می کند، دلیل میاره که من امیر علی ابن ابی طالب افضلم برای خلافت از دیگران. چرا؟ چون پیغمبر در قدیر خم برای در مورد من چنین فرموده. خب این یک دلیل و یک احتجاج امیرالمؤمنین به قدیر برای خلافت و جانشینی خودش. همین موضوع در منابع شیعه هم مطرح شده. امالی شیخ طوسی روایت رو نقل میکنه دوستان عزیز و بزرگوار که امیرالمؤمنین در شورای 6 نفره
صفحه 333، صفحه 546، صفحه 555. مرحوم طبرسی در کتاب احتجاج جلد 1 صفحه 331 و 213، کشف الیقین صفحه 423 و ارشاد القلوب جلد 2 صفحه 259 و دیگر کتب شیعه و منابع شیعه هم این روایت رو نقل کردن که امیرالمؤمنین در شورای 6 نفره خودش، شورای 6 نفره عمر الخطاب، به حدیث قدیر برای امامت خودش و خلافت خودش استدلال میکنه. این پاسخ اول ما، انشالله ادامهش در برنامه ها و ادامه این مباحث که مستندات بسیاری حول این موضوع داریم. زین پس در خدمت شما بینندگان عزیز هستم. هم میتونن از طریق تماس واتساپ، هم لینک مشارکت در یوتیوب قرار دادم، هم عزیزانی که از طریق کلاب در خدمتشون هستیم نکته و سوالی در این مورد دارن، با جان و دل صدای عزیزان رو میشنویم و مطالبشون رو با تمام توان و نیرویی که داریم انشاءالله اگر خدا بهمون خلاصه لطف و عنایتی کنه سوالی داشته باشن پاسخگو خواهیم بود. من در خدمت شما آقای سید عزیز و دیگر دوستان هستم. خیلی ممنون از مستشار، خدا خیرتون بده، استفاده کردیم. من فکر می‌کنم شما بزرگوار پشت خط واتساپ دارین دیگه، اشتباه نکنم. یک عزیزی تماس گرفت، ایشونو قطعشون کردیم، گفتیم اگر چند دقیقه دیگه تماس بگیرن، حالا اجازه بدید با ایشون تماس داشته باشیم. خدمت شما عرض کنم که این فاصله من فقط خدمت دوستان اعلام بکنم، عزیزان که حاضر در اتاق هستن، عزیز سلام دارم. سلام علیکم. سلام علیکم. یه لحظه ببخشید. تشریف بیارید بالا روی استیج، شنونده شما عزیزان هم باشیم. سلام دارم خدمت برادر بزرگوار خوب عزیزم آقای ابوریحان. اگر شما در حال تماس آقا سید عزیز یک تماس داریم، من تماس رو بگیرم بعدش دوستان کلاب در خدمتشون هستیم. عزیز بزرگوار سلام علیکم. دوست عزیز که از طریق واتساپ تماس گرفتید. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام، در خدمتتون بزرگوار. یک سوالی داشتم این میشد بفرمایید. طبق ادعاهایی که پیامبر سلام را قبل از فوت خود به امامت خلیفه خود نصب کردن، پس توی قدیر چی بوده که قرار بوده بگن و اگر پیامبر نمیفرمودن رسالتشون کامل نمیشد؟ شما فکر کنم سوالتون رو من اینجوری کامل کنم. شما تصحیح میکنین اون روایت حدیث قرطاس که پیغمبر فرمود کاغذ و قلم میبیارید که براتون بنویسم آنچه که شما با تمسک به اون شما را از گمراهی نجات میده، میگید اگر در قدیر پیغمبر امامت و ولایت امیرالمومنین مطرح کرده، اونجا پیغمبر باز میخواسته چه بنویسه؟ من سوالتون درست فهمیدم؟ ولی روایت خیلی زیادی شما دارید که پیامبر سلام الله امام علی علیه السلام داره، ولی خب تو قدیر چی بوده که میخواسته بگه؟ خب قبلا اگه گفته خب تو قدیر چرا فرمودن؟ خیلی خب من سوالتون متوجه شدم. شما میفهمید اگر در قدیر، یعنی قبل قدیر پیغمبر امامت امیرالمومنین رو مطرح کرده، پس در قدیر باز میخواسته چی میگه؟ نکته اینجاست دوست عزیز، ما الان در قرآن الا ماشاءالله آیاتی داریم، الا ماشاءالله که خدا بارها تکرار کرده شما نماز بخوانید، الا ماشاءالله اشاره کرده زکات بدهید، الا ماشاءالله اشاره کرده دروغ نگویید، الا ماشاءالله اشاره کرده کار خیر انجام بدهید، الا ماشاءالله اشاره کرده کار فعل حرام انجام ندهید، الا ماشاءالله اشاره کرده گناه نکنید. در شریعت‌های مختلف برای انبیاء مختلف و برای امت‌های مختلف خدا در قرآنش الا ماشاءالله اینها رو تکرار کرده. آیا تکرار دلیل بر بطلان؟ نه. اگر کسی الان شما از فضای دینی بیاین بیرون، مثلا میگم چقدری شما در شعارهای سیاسی، سخنرانی‌های افراد مختلف الا ماشاءالله شنیده اید حرفهای تکراری؟ اینکه شما در خانواده خودتون آیا پدرتون به شما حرف تکراری نزده؟ آیا پدرتون هر روز شما رو نصیحت نکرده به کار درست؟ آیا پدرتون هر روز به شما نصیحت‌های تکراری نکرده؟ چرا؟ نهی تکراری نکرده؟ چرا؟ امر تکراری نکرده؟ چرا؟ پس تکرار دلیل بر بطلان نیست برادر عزیز. ما معتقدیم از روز اول تبلیغ و اعلام رسالت پیغمبر تا لحظه شهادت پیغمبر یکی از مهمترین کارهایی که انجام داده است
معرفی ائمه اثنا عشر و امیر المؤمنین به عنوان خلفای بعد خودش. اما در قدیر آیه اکمال و آیه ابلاغ این آیات نازل میشه، معرفی ائمه اثنا عشر در قدیر به صورت رسمی برای همه امت و گرفتن بیعت. یک سری اتفاقاتی در قدیر میفته که این اتفاقات در جاهای دیگه برای پیغمبر اتفاق نیفتاده، این نبوده. مثلا من عامیانه مثال بزنم، خلیفه‌ای، حاکمی، پادشاهی، صاحب منصبی، صاحب قدرتی یک نفر رو برای بعد خودش میخواد معرفی کنه به عنوان جانشین. خب یک اعلام غیر رسمی وجود داره، اعلام میشه، گمان زنی ها میشه، حتی نقل میشه که آقا فلانی انتخاب شده. یک اعلام رسمی وجود داره که در اون اعلام رسمی است که اون مهر رسمی خورده میشه. در قدیر خم اعلام رسمی است برای 12 خلیفه بعد پیغمبر تا روز قیامت که طبق روایات نه تغییری در اونها اتفاق خواهد افتاد و نه تبدیلی، یعنی نه در مصداق کسی قرار عوض بشه، نه در تعداد، نه 12 تا میشه 11 تا و 13 تا و 24 تا مثل این فرقه باطل احمد الحسن بصری، نه در مصداقش که آقا اهل سنت توی 12 تا خلیفه پیغمبر گیر کردن، پیغمبر فرمود خلفای بعد من 12 نفرن، این اسلام عزیز است به واسطه این 12 تا خلیفه. روایات بخاری و مسلم توی 12 تا گیر کردن، کیان شمردن؟ ابوبکر و عمر و عثمان و علی و امام حسن هم زدن کنار، بعدش معاویه، بعد یزید ابن معاویه ابن ابی سفیان، یعنی یزید ابن معاویه ابن ابی سفیان هم شد جز این 12 تا خلیفه صالح و عادل که اسلام به واسطه او عزیز است. پیغمبر در قدیر فرمود 12 تا، اولهم علی ابن ابی طالب، بعد امام حسن، امام حسین، تا آخرهم حضرت حجت که نه تغییری در اونها اتفاق خواهد افتاد و نه تبدیلی. این پاسخ به سوال و نکته شما. اگه نکته دیگه دارید در خدمتتون هستم. ممنون. مگه در قرآن فقط نیومده که تا امام حسین علیه السلام معصوم هستن؟ شما در کجای این هست؟ در کجای قرآن اومده؟ نه همون که تطهیر، آیه تطهیر تا امام حسین دیگه. خب آیه تطهیر شما از ببخشید من اول این سوال. خب در آیه تطهیر نیامده در خود قرآن که چه کسانی هستند. دقت کنید خوب این نکته رو داشته باشید. مصادیقش در روایات اومده. مصادیق آیه تطهیر یک افرادی هستند که حضور داشتن در زمان نزول این آیه که پیغمبر اونها رو زیر کسا جمع کرد و پیغمبر هم نفرمود فقط اینها هستند، بلکه در روایات بجز این تعدادی که زیر کسا آمدن پیغمبر تا حضرت حجت را به عنوان مصادیق آیه تطهیر معرفی کرده. ما هیچ جا تو قرآن که اسامی نیامده، فقط در روایات شیعه و سنی ما بهش میرسیم مصادیق آیه تطهیر و این اهل بیتی که آیه این عدم رجس و این پاکی و این اسمت به اونها اطلاق میشه کیا هستن. وقتی به احادیث رجوع میکنیم در هیچ جا ما نداریم که حصر شده باشه آیه تطهیر فقط بر این 5 نفر، نه، در روایات حصر برای 14 معصوم آمده است. این هم نکته دوم که فرمودید. سوال آخر در خدمتیم. بفرمایید. اگه شورای 6 نفره چرا قبول نشدن؟ متوجه نشدم. دوباره صداتون قطع شد. دوباره بفرمایید. اگر امام علی علیه السلام طبق صحبتات شما افضل بر همه نبودند پس بودند، بله. چرا پس در شورای 6 نفره بعد از عمر انتخاب نشدن؟ خب اصلا قرار نبود اونها امیرالمومنین رو انتخاب کنن. دوست عزیز بزرگوار، اونها اگه قرار بود امیرالمومنین رو انتخاب کنن، این اگه قرار بود حق رو انتخاب کنن که همون اول قصد خلافت نمی‌کردن. اما در مورد سوالی که شما پرسیدید، روایت قشنگی رو من خدمت شما ارائه کنم به عنوان پاسخ. روایت در منابع اهل تسنن اومده. اجازه بدید من پیداش کنم این روایت رو خدمت شما عرض کنم. در شورای 6 نفره ببینیم، اجازه بدید من جناب آقای عثمان یک حرفی رو به امیرالمؤمنین میزنه که خب این حرف خیلی سنگینیه. اونجا میتونم یه لحظه این جناب عثمان به امیرالمؤمنین
اشاره میکنه که آقا خلافت حق توی، یعنی حالا شانس شما پیدا نمیشه، نمیدونم چرا. مثلا اصل مطلب من بگم، حالا اگه پیداش کردم تا ادامه بحث که خب بهتر خدمت شما مدرکش هم میارم. اونجا اگه همونه که گفتم جان عمر اداره کنید همونه دیگه، خواهید اون رو نشون بدید؟ نه اونجا عثمان به امیرالمومنین میگه خلافت حق توی، تو شورای 6 نفره این رو عثمان به امیرالمومنین میگه اما چه کنم؟ دقت کنید، قریش تو رو نمیخواد. قریش از تو بدش میاد یا علی، قریش از توی علی بدش میاد. چرا؟ چون تو 70 نفر از بزرگان قریش رو کشتی. بزرگی از قبیله و طایفه قریش نیست که توسط توی علی ابن ابی طالب در جنگ ها کشته نشده باشه. این جواب آقای عثمان بن عفان به امیرالمومنین. اساساً امیرالمومنین نزد صحابه جایگاه و وجاهتی نداره که بخوان امیرالمومنین رو انتخاب کنن. اونها بغض و کینه امیرالمومنین رو دارن. اینم روایتی که خدمت شما ارائه شد در پاسخ به شما. حالا من دارم میگردم انشالله که بتونم. دستتون درد نکنه. ممنون. پیدا کردم روایت پیدا کردم. ببینم. آره الان داخل خدمت شما عرض کنم صفحه نمایش بدم اسکن مطلب رو. کتاب معرفت الصحابه است، ابی نعیم اصفهانی. خدمت شما عرض کنم این روایت رو نقل میکنه که عثمان میاد اینجا به امیرالمومنین میگه اصلا قریش از تو خوشش نمیاد، تو 70 تا از بزرگان قریش تو جنگا کشتی. یعنی این قریشی که تا زمان عثمان اومدن، دقت کنید دوستان عزیز، اینا هنوز حب اجداد مشرک و کافرشون رو دارن، اینا ایمان نیاوردن. و این نشون دهنده اینه که تو جنگ ها شجاعت مال کیه؟ اون بطل میدان کیه؟ امیرالمومنینه که بزرگان مشرک قریش رو به زمین نشونده. و این کسانی که ادعای ایمان دارن، اینا حب اجداد مشرکشون رو دارن و بغض امیرالمومنین رو دارن که به امر پیغمبر و خدا در میدان جهاد بزرگان مشرکین و کفار رو به زمین زد پشتشون رو. اینم پاسخ آقای عثمان در جواب شما دوست عزیز. امری دیگه باشه. موفق و مؤید باشید. عزیزید وظیفه است یا علی مدد. آقا سید عزیز ما در خدمت شماییم. ممنون محبت مستشار. خواهش میکنم. دوستان عزیزان حاضر در اتاق، اگر مثلا سوالی هست خوشحال میشم همراهی بفرمایید. حتما شنونده شما در ریاستش خواهیم. فقط عرض سلامی به برادرتون و ابوریحان داشته باشم، اگر مطلبی سوالی هستش ازشون بشنویم و بعدش هم در خدمت شما باشیم. آقای ابوریحان اگر هستی ما تقدیم شماست. عرض سلام و ادب. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. و علیکم السلام. استاد شریفی از آقا سید و دیگر بزرگان. خب علیرغم اینکه ولایت اهل بیت علیهم السلام در قرآن ثابت هست و چه از قرائن قرآنی چه روایی این مسئله ثابت میشه، ولی کن برای خلافت خلفای اهل سنت خب ما از قرآن دلیلی نداریم، ولی کن بعضا اینها سعی کردن دلیلی بیارن، استناد کردن به آیه همون آیه شورا. خواستم از حضرت عالی سوال رو بپرسم، آیا این آیه ربطی داره اصلا به مسئله خلافت و شورایی که حالا اینها داشتن، و اینکه هم خود آیه رو به لحاظ قرآنی بررسی کنید و هم مسائل روایی حول اون آیه. سوال بسیار قشنگ و خوبی پرسیدید. یکی از اون سوالاتی است که جا داره این نکته رو دوستان عزیز یاد بگیرن برای استدلال بر مخالفین. من جناب آقای ابوریحان بود فامیلی شریفتون، درسته؟ من آقای ابوریحان اول بخوام با شما گام به گام برم. شما خودتون رو بذارید، حالا عذرخواهی میکنم قصد جسارت ندارم، برای که بحث بهتر و زیباتر برای مخاطبین جا بیفته عرض میکنم. شما خودتون بذارید در
خلاصه مقام مخالفین به عنوان یک برادر اهل تسنن بود. من از شما این سوال میپرسم، آیا در یعنی نه اصلا سراغ روایات میخوام برم، نه سراغ فهم علما، نه کلام علما، نه میخوایم یک 2 تا 4 تای خیلی صریح و روانی رو با هم طبق اعتقادات اهل تسنن که از این آیه این ادعا رو مطرح میکنن و قرآن پیش بریم. آیا در قرآن اشاره نشده به این نکته که در قرآن آیات محکم و متشابه وجود داره؟ درسته؟ خب نکته دوم، آیا در قرآن به این اشاره نشده است که اگر کسی حق استدلال با آیات متشابه نداره و کسانی به آیات متشابه استدلال میکنن که در دلشون مرض هست؟ درسته اینم؟ آیه صریح قرآن دیگه. خدا خیرتون بده. احسن. پس تا اینجا من و شما به عنوان حالا مجازاً اهل تسنن یک اشتراکاتی دیگه گرفتیم. قرآن آیات محکم و آیات متشابه داره. من سوالم از شما عزیز و بزرگوار اینه که به عنوان در قالب اهل تسنن اومدید گفتید آقا ما برای خلافتی که معتقد هستیم و مشروعیت این خلافت و برای خلافت مثلا خلفای خودمون دلیل از قرآن داریم. چرا؟ آیه شورا. این آیه محکمه یا متشابه برادر عزیز جناب آقای ابوریحان؟ به نظر میشه متشابه باشه، چون ضمیر هم و امر شورا بینهم بعد ببینیم برمیگرده به چی و اینکه اساسا آیه خلافت امرالله یا امرالناس، لذا نمیشه گفت محکم. خب حالا من میخوام هر دوشو با هم بیارم، بگم اگر بگیم متشابه چی، اگر بگیم محکم. یعنی میخوام بگم دیگه راه رو کامل ببندم. اگر کسی اومد گفت این آیه متشابهه، خب علالقاعده به آیه متشابه میشه استدلال کرد؟ نه. و کسی به آیه متشابه استدلال کنه بخواد ازش عقیده اخذ کنه طبق خود آیه صریح قرآن آدم مریض و بیماریه. درسته جناب آقای ابوریحان؟ خب پس اگر سنی اومد گفت نه آیه متشابه، میگه اصلا قابل استدلال نیست. و اگر تو داری با این آیه مشروعیت خلافت ابوبکر رو ثابت میکنی، در واقع اینی که خود در دایره ایمان خارجی و در دل مرض هست و خلاف قرآن داری استدلال میکنی رو ثابت کردی. اما اگر نگفت محکمه، چون معمولا اینجور مواقعی که میرسه دیگه میگه آقا آیه محکمه، متشابه نیست، محکم. میگیم خیلی خوب قبول کردیم، دنبال انکار هیچ کدومش نیستیم، آیه محکم. من سوالم باز دوباره به عنوان یک اهل سنت مجازی از شما اینه، آیا در مقابل آیات قرآن، آیات محکمات قرآن، اجتهاد جائزه یا باطله جناب آقای ابوریحان؟ خدا خیرتون بده. بازم اجماع تمام مسلمین، ما در مقابل آیات محکم حق اجتهاد نداریم. درسته جناب آقای ابوریحان؟ خب امیرالمؤمنین خلیفه 4 شما اهل سنت هست یا نیست؟ درسته. از این طرف آقای ابن عربی مالکی در کتاب العواصمش، ابن عربی که بعضیا میگن ناصبی، خود اهل تسنن، که این آقا ناصبی همون کسی که میگه امام حسین خارجی شد و حکم قتل برش واجب شد، این آقا در کتاب خودش ذکر میکنه اجماعی که بر خلافت امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب صورت گرفت برای هیچ کدوم از خلفای قبلی صورت نگرفت، به قدری که خود امیرالمؤمنین تصریح میکنه این حجم هجوم مردم برای پذیرفتن خلافت توسط من به قدری در به خونه من زیاد شد که نزدیک بود حسنینم زیر دست پا له بشن. خب این امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب امام اول ما، خلیفه 4 شما، که به اجماع صحابه و تابعین به خلافت نشست، به پس طبق مبنای خودتون به نص آیه شورا به خلافت به رسید. خب تمام کسانی که مقابل امیرالمؤمنین جنگیدند، عایشه، طلحه، زبیر، معاویه و همه اینها مرتدن. چرا؟ چون در مقابل خلیفه جنگیدن که با آیه شورا و به استدلال با آیه شورا که آیه محکم است به خلافت رسیده. اجتهاد هم حق ندارن انجام بدن، چون آیه شورا شما تصریح کردین محکم است و اجتهاد مقابل آیات محکمات باطل و کسی که در مقابل آیات محکم خدا بایستد از دایره اسلام و ایمان خارج. الان طلحه و زبیر و معاویه و عایشه رو چیکار کنیم؟ خدا خیرتون بده. بگید آیه متشابه. نگاه کنید، من نه قول عالم رفتم، نه روایت رفتم، نه سراغ قسمت شما عرض کنم که مطالب پراکنده رفتم، نه، همون مبنای خودتون و همون استدلال خودتون رو به خودتون برگردوندم. آیه آوردید،
آیه اگر متشابهه که از آیات متشابه اعتقاد اخذ نمیشه، هر کی هم بهش استدلال کنه در دلش مرض از داره ایمان خارجه. بگید این آیه متشابهه، خب بطلان خودتون ثابت کرد. بگید آیه محکمه، کفر عایشه و طلحه و زبیر و معاویه و عمرو عاص و ابوالقادیه صحابی که قاتل حضرت عماره و دیگر صحابه رو باید با طبق مبنای شما رو بپذیریم. کدومش قبول کنیم؟ حالا هر طرفو بگیریم شما باطلی. تناقض دیگه در بین خود خلفاست، چون که حالا مشهوره که خلیفه اول با شورا اومده، خب همون هم دروغه، عده قلیلی بودن، یعنی اکثریت نبودن، ولی خلفای بعدی هم یکی در میان اصلا شورای نبوده. یعنی اگر همین هم استدلال کنن، موقع مشروعیت مثلا خلافت عمر رو اون که شورا نداشته دیگه تا دلتون بخواد تا دلتون بخواد از این تناقضات و تعارضات تو مبانی اهل تسنن پره، تا دلتون بخواد. نکته دیگه دارید؟ در خدمتتون هستم. خیلی ممنونم. خواهش میکنم. نه خیلی ممنونم. بزرگوارید، لطف دارید. ما فعلا این بر خدمت شما عرض کنم نکته ای نداریم، فقط سوالاتی رو دوستان پرسیدن. اگر ما بخواهیم سوال پرسیدن دوستان، اگر بخواهیم وجود نازلین امام زمان را برای سنی ها از قرآن چه بگوییم؟ آرشیو برنامه‌های سایت مؤسسه حضرت ولی است، مقاله داریم آیاتی از قرآن که در مورد حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف نازل شده در منابع اهل تسنن. میتونید این مقالات رو در سایت ببینید، مطالعه کنید، برای سنی اونها رو خدمت شما عرض کنم که ارائه کنید. بعد ببینم دیگه چه سوالی اومده. استاد فعالیتون در مجازی کم شد، ببخشید من نبودم، سفر بودم، عذرخواهی میکنم. در مورد امام زمان میگویند امام زمان خیالی است. خب بسم الله، بیا مناظره اگر ادعایی دارن، اگر واقعا حرفی دارن ما در خدمتشون هستیم. اما اینا همیشه خلاصه تو آشپزخونه هاشون چادر رو سرشون کشیدن، در پنجره هم بستن و دارن این ادعا رو مطرح میکنن. مردم بیان وسط میدون. سلام علیکم. علیکم السلام. آیا رسول الله از لفظ مولا برای غیر امام علی استفاده کردن؟ اگر آری با چه قرینه ای؟ کلمه لفظ کلمه اول دقت داشته باشید، پیغمبر در قدیر خود از الفاظ مختلف استفاده کرده. ولی، خلیفه، هادی، آیات زیادی رو خونده شده، آیه تطهیر، حدیث ثقلین و موارد مختلف. یعنی صرفا کلمه مولا نیست. خوب دقت کنین، فریبتون ندن آقا مولا معانی مختلفی داره. اصلا یه قاعده است در ادبیات، کلمات معانی مختلفی داره. خود کلمه رسول به معنی پستچی میاد، به معنی فرستاده میاد، به معنی رسول نبی که از جانب خدا اومده و معانی مختلف. یعنی کلمات بار معنایی مختلفی داره. کلمه مولا همینطور. اینی که پیغمبر برای دیگران از کلمه مولا استفاده کرده باشه یه مسئله است. مسئله این که آیا آنچه که برای امیرالمومنین در قدیر مطرح کرد کنار کلمه مولا برای دیگران هم از این استفاده کرده؟ اصلا و ابدا. برای هیچ احد الناس پیغمبر جز امیرالمؤمنین و ائمه بعد امیرالمؤمنین خلفای برحق، پیغمبر از این چیدمان و از این الفاظ استفاده نکرده است. اگر استفاده کرده تحدی میکنیم یک جا برای کسی غیر از امیرالمؤمنین و ائمه اثنا عشر از منابع خودشون آقایون اهل سنت بیارن. ما این تحدی رو داریم، اگر هستن بسم الله. خب باز نکته دیگه اگه سوال دیگه داریم من در خدمتتون هستم. اگر نیست که ما یواش یواش خلاص از محضر دوستان باز خداحافظی کنیم تا انشالله شب بعدی و برنامه بعد. من چند لحظه دیگه در خدمتتون هستم. خیلی استفاده کردیم. خواهش میکنم، سلامت باشین. اینکه بعد از چند ماهی که در واقع شما رو نداشتیم از مهدی برنامه‌ریزی توفیق نصیب ما شد. من یک لحظه دیدم عزیزی همراهی کردن، دعوت بفرستم خدمتشون، شنونده ایشون باشیم قبل از اینکه اتاق رو در واقع ما در خدمتتونیم. جناب آقای محمد، اگر روی عکس پروفایلتون بزنید بنده دعوت فرستادم خدمت. روی عکس پروفایلتون
یوز بکنید، بعدا روی عکس پروفایل. تا این دوست عزیزمون بیاد، آقای رضایی نکته رو گفتن که اهل سنت برای مهدی میگن خلیفت الله، پس اون 11 خلیفه‌شون از طرف کی بوده؟ خب یکی از روایاتی که به چالش میکشه و به چالش بسیار مهمی هم اهل تسنن میکشه همین روایتی است که با 5 سند در منابع اهل سنت اومده، 3 تا سندش صحیحه، یک سندش حسنه، یک سند ضعیف داره. 5 سند و 5 طریق داره روایت که پیغمبر فرمود مهدی خلیفت الله، خلافت او الهی است در منابع اهل تسنن. ما یک مناظره داشتیم با این آقای عقیلی بیعقل و اون آقای سجودی، همین روایت رو مطرح کردیم و هیچ پاسخی هم خلاصه نشیدیم جز فحاشی و اهانت. 12مین خلیفه اهل تسنن خلافتش الهی، اون 11 تای دیگه میشه مردمی. خب این تعارض و تناقض داره با اعتقادات اهل تسنن. این رو میخواید چیکارش کنید؟ پاسخ اگه شما از اونها دریافت کردید برای ما هم بیارید، ما هم این پاسخ رو بشنویم، چون پاسخی ما از اونها نشنیدیم. بسیار عالی. آقای محمد عرض سلام و ادب. سلام عرض ادب. آقای اقبال برای آقای من عذرخواهی می‌کنم. آقای اقبال برای حضرت حاجی تمام کردیم دعوت بفرمایید. آقای اصلا تقدیم شما آقا محمد عزیز تازه بشنوید. سلام عرض ادب. باعث خوشحالی استاد شریفی رو می‌بینم. علیکم السلام. خیلی برام جالب شد. استاد حال شما خوبه؟ انشالله اجر سلسله صاحب خدا و اهل بیت آقا صاحب از زمان روز افزون بتونید هر روز موفق‌تر. حالا من لفظ بدی به کار نمیبرم، بتونید آقا به قول خودمون شونه یه اینا رو بخواید بمانید. خیلی ممنون. شما رو اینجا ببینید. متاسفانه اینجا شبه بسیاره، توهین بسیاره، سب و نبی رو عادی کردن، توهین به اهمیت ها رو متاسفانه یه سری افراد عادی کردنش. حالا یه جوری ما رو اذیت کنن. حالا وقتی هم که توهین میکنن ما سعی میکنیم از اون محیط خارج بشیم، ولی خب متاسفانه مسحکه میکنن. اگه بتونیم یه راهکارایی یاد بگیریم که بتونیم جلوی این افرادم بایستیم، خدا خیرت بده. ما استاد نیستیم ولی میتونیم شاگردای خوبی باشیم. ممنونم دوست عزیز، خیلی متشکرم از لطفتون. انشالله خدا به عمر شما طول عمر بده و با دعای شما برکت به زندگی ما هم انشالله بده، بتونیم بیشتر دفاع کنیم در این جبهه. در رابطه با نکته‌ای که فرمودید، جالبه که از موقعی که ما با فضای خدا ناباوران هم آشنا شدیم، ادعاها خیلی زیاده، ادعاهای روشنفکری و روشنگری و مدرنیته و مدرنیسم و نمیدونم هر چیزی که این روزا داریم میشنویم، این که اسلام دین وحشیگری است، اسلام دین باطلیه، اسلام دین خشونتیه، اسلام فلانه. اما وقتی میری نگاه میکنید تو برنامه‌هاشون مطالبش میبینید از 10 تا کلمه‌ای که به کار میبرن 8 تاش فحش خار مادره. یعنی من خیلی از این ملحدین خدا ناباور رو حقیقتا هم حتی جرئت نمیکنم بشینم با خانواده‌ام گوش کنم حرفاشون رو. یعنی اگه وقتی برنامه اینا رو دارم نگاه میکنم معمولا اتاق خودم هستم درم میبندم، به خاطری که به قدری الفاظ رکیک به کار میبرن و ادبیات سخیفی رو دارن که انسان، من خودم خجالت میکشم با خانومم و بچه‌هام بخوام اینا رو گوش کنم. بعد اینها ادعا دارن که اسلام دین خشنیه، دین بی‌تربیتیه، دین بی‌ادبیه، دین فحاشیه. آقا اگر واقعا فحاشی، بی‌ادبی، بی‌تربیتی بده، بی اخلاقی اگر واقعا بده، که شما تهشید یکی که از 10 تا کلمه 8 تا کلمش فحش خواهر مادر و ناموس و حرفای رکی که به مثبت 24 و 25 حتی به خودش و زنش و مادر و خواهر خودش. یعنی من جالبه که اینا به خانواده خودشون هم رحم نمیکنن. بعد این آقا اومده اسلام، مثلا اسلام رو نقد میکنه به عنوانی که اسلام یک دین غیر اخلاقی است. حالا نمیدونه بخنده، اینا جوک لطیفه است. بهترین تقابل با اینها دوستان عزیز اینه: فحاشی کردن، توهین کردن، اهانت کردن. لزومی نداره توی برنامه هاشون و توی شبکه هاشون و توی صفحاتشون بمونید. اگرم اومدن تو صفحات ما، تو فضای تبلیغی ما در خدمتشون هستیم، اما تا جایی که این قواعد و اخلاق را رعایت کنن. رعایت کردن، شبهه‌ای داشتن، پاسخشون رو میدیم، وظیفه خودمونه. سوالم میپرسیم پاسخ بدن. اما هر توهین و اهانتی کردن نیازی به توهین و فحاشی ما نیست. ما تابع اسوه حسنی هستیم که اومد خدمت آقای امام حسن علیه السلام، شروع کرد فحاشی به پدر ایشون، به امیرالمومنین. حضرت بهش گفت که چهرت مشخص مسافری، خسته‌ای، گرسنه‌ای، منزلی داریم، بیا برو استراحت کن،
خلاصه سفره پهن اطعام در خدمتتیم. ما شیعه این اشخاصیم. توهین کرد میندازیمش بیرون. نیازی هم نیست که ما بخوایم در قبال توهین اینو باز ما هم توهین کنیم. نه، فرق بین ما با این هاست. این فرهنگ رو، این مکتب رو بتونیم درست تبلیغ کنیم، خود اطرافیان اینها میفهمن چیزی برای گفتن ندارن جز فحاشی. اینکه در کلام حضرات معصومین اومده محاسن کلام ما رو برسونید، بعضیا در این روایت اشتباه فهمیدن، میگن آقا این امام گفته محاسن، مثلا این روایت رو بگیم اینو نگیم. آقا همه روایات امام ائمه معصومین، همه کلام حضرات معصومین حسنه. مثل که ما قرآن خوب و بد داره، نه، تمام کلام الله حسنه. این کلام امام یعنی آقا به مردم طوری کلام ما رو برسونید که اینا درک کنن زیبایی سخن ما رو، عقلانیت کلام ما رو. پس ما در نشر مکتب اهل بیت باید این زیبایی و عقلانیت رو نشر بدیم. یکی از راهاش اینه که در قبال فحاشی دیگران بگیم قالوا سلاما، خدا حافظ. اینجا جای انسان فحاش نیست، چون ما دینمون، مذهبمون، مکتبمون جای فحاشی نیست و ما رو فحاش تربیت نکرده مثل اون جایی که شما بزرگ شدید. این پاسخ نسبت به مطالب آقا محمد عزیز. در خدمت بیننده و بزرگوار دیگه بعدی هستیم. خیلی ممنون هستم. خواهش می‌کنم. میتونم یه سوال دیگه بکنم تا در خدمتتونیم. استاد یه اتفاقی من فقط اگه اشکالی نداره من فقط یه نکته رو بگم آقا، من عذرخواهی میکنم چون همزمان در واقع این اتاق رو داریم در پلتفرم ویراستی هم برای دوستان در ویراستی پخش میکنیم. تو این فاصله که آقا محمد سوال بعدیشون رو بپرسن، اگه عزیزانی که در ویراستی هستن و سوالی از جناب آقای شریفی دارن، اونجا هم میتونن همراهی بکنن، تشریف بیارن روی استیج که شنونده سوال و عزیزان در ویراستی هم باشین. آقا محمد بفرمایید. یه سری شبهاتی که این دوستان یا این آقایون میارن، خب از کتب اهل سنت، کتبی که شما بارها مرور کردید، تلافش ثابت کردید و عینیتش رو که اینا اصلا بدیعت بوده تو اسلام و مسلمین رو گفتید. عذرخواهی میکنم. نه، برای همین ما هرچی میریم بهشون میگیم آقا بین شیعه و اهل سنت این تفاوت ها هست و ما این چیزها رو نداریم، قبول نمیکنن. من متاسفانه خلاف و بحث های بد و زشت اهل سنت رو به همه تسری میدن. ما اینم هنوز نتونستیم یا به عمده که اینا نمیخوان قبول کنن، میدونن که 100% میدونن. حالا ما برای اونا که نمیدونن میگیم. برای اینم یه راهکار اگر به ما بدید سپاسگزارم. خدمت شما عرض کنم این رو بدونید که این افرادی که توی این فضا دارن کار میکنن علاوه بر جهل عنادم دارن، هر دوش با همه. مثلا من این مدت یک چند تا کلیپ از یک آقای پخش کردم تو فضای مجازی به نام اسم مستعار کوروش. خب این آقا اینقدری بی سواده، یعنی من اصلا دیگه آخرش گفتم خدایا، یعنی یکی از دردهای ما اینه که ما رو مبتلا کرده به 4 تا انسانهای جاهل معاند. این آقا ادعا کرده بود که بله پیغمبر با خاله خودش ازدواج کرد. حالا اومده کتاب چی آورده؟ کتاب مسند احمد ابن حنبل، کتاب مال آقایون علمای اهل سنت. بعد اینو از رو میخواست بخونه. ببین اسم کتابه، بابا نمیخوام بگم متن عربی رو اشتباه خونده، من خودم هم عربی رو اشتباه میخونم، منم عرب زبان نیستم، اما که اسم کتاب و اسم عالم چجوری میخون؟ مسند میگفت مسند احمد حنبل، مسند احمد حنبل. آدم بی سواد جاهل متعصب معاند، این به پستت بخوره خیلی اذیتی. لذا پیغمبر اشاره کرد که هیچ پیغمبری به اندازه من اذیت نشد. شما برید سرگذشت انبیا رو ببینید، انبیایی بودن که آتش روش زدن، از وسط با اره نصفشون کردن، زنده پوست کندن. سر پیغمبر ما این بلا نیامد. اما چرا پیغمبر میاد میگه که آقا هیچ پیغمبری به اندازه من اذیت نشد؟ چون پیغمبر دوچار یک مبتلا به یک قومی شد که این قوم در لجاجت و عناد و تعصب جاهلی معروف بود. یعنی یک جاهل متعصبی که رو جهلش هم دیگه انتهای تعصب رو داره و با لجاجت میاد جلو. حالا اینها هم بی سوادند و جاهلند، هم متعصبند، هم معاند. بهترین راهش اینه همونجوری که ما باید اخلاق رو جا بندازیم که اخلاق اصلا پیش ما مسلمان است، اخلاق پیش ما خدا باورانه،
اون فحاشی و بی تربیتی و بی ادبی و بی اخلاقی پیش ما هست. باید هم جا بندازیم علم و منطق رو ما داریم. این آقا انقدر سوادش نمیرسه که آقا وقتی مقابل من شیعه میخوای بحث کنی از کتابی باید بیاری دلیل رو که من قبول داشته باشم. من کسی این کتاب رو قبول ندارم و تو خیلی جاهلی که هنوز ابتدایی ترین موضوع در بحث گفتگوی بین دو طرف و دو مخالف رو نفهمیدی. باید جا بندازی اینا بی سوادن و در بی سوادی هم تعصب و لجاجت و عناد دارن. یعنی این نیست که من اگر این آقا رو امروز بهش ثابت کردم که آقا این کتابی که تو میگی اصلا برای من نیست و من قبولش ندارم، فردا دیگه بهش استدلال نمیکنه، نه فردا همون کارو میکنه. این همین وهابی‌ها، این همین شبکه‌های وهابی، این همین عقیل بی عقل. 100 دفعه تو دهنش زدیم، یک شبهه رو مطرح کرده، 100 دفعه جوابش دادی، 100 دفعه تو دهنش کوبیدی، دوباره فردا همون تکرار میکنه. چرا؟ خب ریگی تو کفششه دیگه. آدم سالمی نیست. ما باید به مخاطب برسونیم آقا این کسانی که امروز در مقابل شیعه ایستادن اینها انسان‌های سالمی نیستن. کسی هم که سالم نیست باش نمیشه گفتگو کرد. با انسان اینجور انسان‌ها میدونی مثل چی میمونه؟ من مثالم اینجوریه، میگم شما وقتی با چنین افرادی میخوای بحث کنی و اونها رو قانع کنی مثل این میمونه که به یک انسان مرده و به یک انسان جنازه آمپول داری تزریق میکنی، سرم داری وصل میکنی، داری بهش قرص و شربت میدی. آمپول و قرص و شربت، سرم به انسان مرده و به جنازه تأثیر داره آقا محمد؟ نه تأثیر. خدا خیرتون بده. آره بارکالله دقیقاً اینه. ولی یک حسنی اینجا، فقط حسن اینه که مخالفین ما اینن. این خیلی خوبه. به من گاهی وقتا میگن آقا شریفی شما چرا اصرار داری این که اهل تسنن و وهابی و احمد الحسنی بیاد گفتگو کنه؟ میگم به این دلیل که وقتی اینها تو فضای دو طرفه میان، مخاطب استدلال من رو میشنوه، استدلال اون رو هم میشنوه، متوجه حماقت و درصد بالای بطلان مخالف مکتب اهل بیت رو میتونه بگیره. یک طرف حرف زدن میگه آقا یک چیز داره میگه، یک معنوس راست میگه دروغه. دو طرفه که باشه میگه نه طرفم بود، جلوی طرفم استدلال آورد، من پاسخ طرف مقابلم شنیدم و تازه الان فهمیدم این جریانی که داره نقد اسلام و مذهب مکتب اهل بیت میکنه چقدر پوچند و چقدر توهی از اخلاق و علم و منطقن. این حسن فقط داره، وگرنه اون آدم ها خلاصه ارزش بحث ندارن، فقط به این دلیلی که ما با اینا گفتگو میکنیم و دعوتش میکنیم چون هم بچه شیعه بفهمن حقانیت مذهب و مکتبشون رو رفع شبهه بشه، هم 4 نفر کنار اینها هدایت بشن به سمت نور و به سمت صراط مستقیم. من در خدمتتون هستم آقا محمد. سپاسگزارم استاد شریفی. انشالله بیشتر شما رو ببینیم. خیلی ذوق کردم، خیلی خوشحال شدم. عزیزید همچنین. هر جاسی خود پشت پناهت باشه بازم بتونیم شاگردی کنیم. ممنونم، متشکرم از لطفتون، خوشحالم از اینکه با شما هم صحبت شدیم. بسیار استاد، فقط من یک مطلبی رو در چت یکی از دوستان نوشتن، حالا بنده بفرمایید. میکنم که تلاش بکنم دعوت هم میفرستم براشون، خودشون تشریف بیارن بالا آقا محمود توضیح بدن. ولی برداشت بنده بر این بوده که گویا در فضای دیگه‌ای، در فضای مجازی دیدن که یه عده در واقع فحاشی میکنن و یه عده کسانی که در واقع علی ظاهر مذهبی دارن هم پاسخ اون فحاشی رو با فحاشی میدن و ایشون در واقع خواستن که چون این کار باعث میشه دیگران مذهبی‌های دیگر هم در واقع در همین مسیر قرار بگیرن، اگر حضرت عالی در واقع آیه حدیثی رو که منع کنه پاسخ فحاشی رو مذهبی ها نباید با فحاشی بدن رو معرفی بفرمایید، ایشون به اشتراک بذارن، ممنون میشم. آیه و روایت که زیاد داریم، مثل آیه‌ای که خدا در قرآن تصریح میکنه به بت پرست ها هم در مقابلشون فحاشی نکنید تا اونها، خدمت شما عرض کنم که به خدای شما فحاشی نکنن. این در قرآن هم بهش اشاره شده. اما من قبل از این که اصلا بخوام به آیه قرآن استدلال کنم، من میخوام بگم که اصلا عزیزان بزرگوار، اگر شما دنبال هدایت مخالفینید، خب کسی با فحش و فحاشی هدایت نمیشه. اینه که امروز بیاد شروع کنه به امیرالمومنین، به اهل بیت
فوش بده، شما به اون عنوان که شما رو میخواد به سمت اهل سنت سوق بده، به سمت ملحدین و آتئیستا سوق بده، آیا شما دست از امیرالمومنین ور میدارید یا بیشتر متعصب میشید رو امیرالمومنین؟ کدوم میکشه؟ از کسی با فحاشی که هدایت نمیشه. اگه دنبال هدایتید این که اشتباه است، چون با بنبست میرسید. اما اگر دنبال خالی کردن عقده‌های دل خودتونید، باز عزیز بزرگوار وقتی شما به بزرگان اونها فحاشی میکنید، اونم میاد به بزرگان شما فحاشی میکنه، به امام زمان، به مادر امام زمان، به دیگر ائمه و بزرگان ما. آیا شما راضی هستید که به اهل بیت توهین و جسارت بشه به خاطر جسارت شما؟ راضیید؟ سوره انعام آیه 108: به معبود کسانی که غیر خدا را بیخوانند دشنام ندهید که مبادا آنها هم خدا را دشمن بدن. خب شما وقتی میاید به مقدسات اونها فحاشی میکنید، اونم میاد به مقدسات ما فحاشی میکنه، به مادر امام زمان فحاشی میکنه، به امام زمان فحاشی میکنه. آیا راضیید واقعا که اهل بیت، من فحاشی کیش، من بارها اینو گفتم، مناظره که تو اون مناظره به مقدسات شیعه و به اهل بیت بخواد جسارت بشه، اون مناظره حرامه. مناظره که گفتگو علمی ها، شما یه نفر داره گفتگو علمی انجام میدید، گفتگوی علمی کردید، تو گفتگوی علمیتون طرف میاد توهین اهانت و جسارت به اهل بیت میکنه، مناظره همونجا تموم شد، باید قطعش کنید تا چه برسه که اون فوش بده تو هم فوش بدی، هی شروع کنیم فحاشی کردن به هم دیگه. من کار به اون ندارم، خب اون بزرگ شده تربیت شده مذهب و مکتب خودشه. منی که ادعا دارم تربیت شده مکتب اهل بیتم، بحث علمی به جای خود، تو اونترین بحث علمی رو داشته باش، بحث سر اون نیست. اما فحاشی، توهین کردن در فضای عمومی و فضای علنی که دارید شما، همه دارن شما رو میبینند و میشنوند و پیامتون رو میخونن، این چه ثمره‌ای داره جز دور شدن از مکتب اهل بیت، جز دور شدن از تشیع، جز اهانت به مقدسات شیعه؟ چیزی دیگه ای داره برادر؟ اگر اینا رو دوست داری و میپسندی، خب انجام بده. فردای قیامت خود جواب امیرالمومنین رو نسبت به این حواشی که داره به خاطر کار تو اتفاق میفته و جسارت و توهینی که حتی جسارت‌های ناموسی و فحشای ناموسی که به امام زمان داده میشه، یکی از دلایل‌هاش این رفتار توئه. اگر راضیید خب بسم الله، پاسخگوی هم خودتون باشید. ما در خدمتتون هستیم سید عزیز. خدا خیرتون بده استاد شریفی. سلام. از اینکه امروز رو وقت گذاشتید. بنده فقط چند تا مسئله رو خیلی سریع اشاره کنم. خواهران و برادرانی که در پلتفرم ویراسی هم شنونده ما بودید، ما منتظر بودیم از اینکه که در کلاب هاوس یا در پلتفرم ویراسی سوالی دارن اگر هندرایز بکنن حتما روی استیج شنونده در واقع این عزیزان باشید. ولی من حالا تا صحبتام تموم بشه اگر کسی هندرایز کرد بگیم بهترین استفاده رو از وقت بکنیم. در خدمت عزیزان خواهیم بود. اگر هم در واقع سوال کننده ای نباشه، فقط این نکات رو بگم که بعد از چند ماه در واقع فاصله افتادن به حال قوه ارائه انشالله به شرط توفیق و حیات هر هفته جمعه ها ساعت 10 شب به وقت ایران با همین برنامه در خدمت استاد شریفی خواهیم بود و اگر خدا این توفیق رو بده در هر دو پلتفرم کلاب هاوس و ویراسی همزمان در خدمت عزیزان هستیم. امشب خدا این توفیق رو داد که برنامه به صورت مستقیم به شبکه حضرت ولی از مجد الله تعالی فرجه شریف پخش نمیشه. این مقدار آیه شریفی رو بیشتر داشتیم وگرنه اگر زمان در واقع برنامه همزمان یا آنتن زنده هم باشه فقط یک ساعت توفیق اینو داریم که در خدمت آیه شریفی باشیم. برای همین تلاش میکنیم که بهترین استفاده رو از وقت زمان ببریم. برای عزیزانی هم که در واقع علاقه‌مند این مباحث هستند، در کلاب هاوس در چت و اتاق آدرس در واقع لینک‌های ارتباطی با استاد شریفی گذاشته شده، کانال تلگرامیشون، یوتیوبیشون، اینستاگرامیشون و تماس در واقع واتساپ. حتما از این لینک‌ها استفاده کنید. مجموعه‌ای که در واقع ارائه شده در گذشته مطالبی هستش که خیلی مفید و فایده باشه برای اینکه بتونید کسب علم بکنید. بله عزیزی در واقع اضافه نشد به جمعمون دسته استاد شریفی. خیلی ممنون هستیم از حضرت عالی. خواهش میکنم. من
اعیادی رو که در واقع مقابل داریم پیش رو داریم رو خدمت حضرت عالی همه دوستان تبریک عرض میکنم. انشاءالله که صحیح سلامت باشید. همیشه خداوند به شما سلامتی بده، به خودتون و خانواده‌تون در این مسیر که قدم برمی‌دارید انشاءالله ثابت قدم باشید. توفیقات ممنون از شما برادر عزیز آقا سید. خواهش میکنم. من قبل از خداحافظی یه بزرگواری اومده داخل صفحه یوتیوب به نام سرباز پهلوی. دوستان نکته ای رو نوشته، حالا من گفتم از این عزیز رو هم دعوت کنیم ببینیم اگر هستن میخوان گفتگو داشته باشن ما خوشحال میشیم، چون ایشون چند تا نکته ای رو اشاره کردن. نوشتن که خلاصه هم اسلام هم قرآن فدای ایران و به عنوان سرباز پهلوی تشریف آوردن. ایشون ناسیونالیستند و خلاصه ادعای نجات پرستی، اسلام و قرآن هر دو فدای ایران به عنوان سرباز پهلوی. آقای سرباز پهلوی هستید ما در رابطه با همین نکته که شما فرمودید گفتگویی با شما داشته باشیم، چون شما به عنوان سرباز پهلوی اومدید اما جناب آقای پهلوی خلاف حرف شما اعتقاد داره. ایشون ایران رو فدای قرآن و اسلام میدونه، فدای خدا و ادیان میداند. ببینیم خود، حالا میگن شاه میبخشه شاغلی نمیبخشه، خود شاه همچین ادعایی داره، بعد شاغلی ها خلاف خلاصه شاه ادعا دارن و از اون خودشون هم سرباز این شاه میدونن. حالا من دیگه تا دلتون بخواد تو این داستان ها و تو این جریان ها و اینها این تناقضات و تعارضات به وفور چشم میخوره. من فقط ببینم ایشون اعلام آمادگی میکنن یا نه از محضر شما خداحافظی کنیم بزنیم برای یک شبی دیگه که من دیر متوجه مطالب ایشون شدم. چون جالبه که این آقایونی که اسلام و تشیع رو نقد میکنن خیلی هاشون هم به عنوان خلاصه سربازان شاه و سلطنت طلب و کسی که خلاصه حامی ربع پهلوی هست به عنوان نجات دهنده ایران و ایرانی دو فضای مجازی تبلیغ میکنن. خب از اون برام ما میخوایم ببینیم آقا شما که ادعا داری اسلام و مذهب و مکتب تشیع و جمهوری اسلامی باطل و اسلام و اصلا خدا باطل است و از این بر تبلیغ این آقا رو دارید میکنید، خب از این بر حرفای این آقا رو در رابطه با اسلام و تشیع و اینها رو هم شنیدید یا نشنیدید و چیکار کنیم؟ شاهتون درست میگه، شما درست میگید، تکلیف ما مشخص بشه. حداقل ما اگه بخوایم انقلاب کنیم خلاصه این نظام را براندازیم بخوایم نظام دیگه بیاریم و پسر شاه میخواد ربع پهلوی میخواد بیاد، خب این ربع پهلوی که خودش میگه اعتقادات من اینه یا شما دارید تبلیغ میکنید میگید این اعتقادات شما، کدوم ربع پهلوی رو باید بپذیریم؟ نه ظاهرا ایشون هم فقط در حد حرف بود و بعد خدمت شما عرض کنم که حاضر به گفتگو نیست. خب من ممنونم از شما سید عزیز. اگر نکته دیگه نیست ما از محضر شما خداحافظی کنیم. جانم. برادر بزرگوارم فکر کنم جای حقیقی اگه اشتباه نکنم تشریف بردم که در خدمتتون هستیم. خواهش میکنم. سلام علیکم. خیلی ممنون که ببندم فرصت. علیکم السلام. من در رابطه البته با آقای پهلوی سوالی نداشتم، در رابطه با امامت و قدیر خون با اینجا در دوستان سنی مسلکمون با هم صحبت میکردیم و من به این نتیجه رسیدم اونا خودشون گفتن که اونها هم میگن که منجی عالم بشریت حضرت مهدی علیه السلام هستن و من خیلی تعجب کردم که گفتم چطور شما علی رو قبول ندارید، حسین رو قبول ندارید، امام حسین من ببخشید اینجوری میگم، ولی میگید که در روز رستاخیز مهدی هست که منجی عالم بشریت هست. حالا من کاری با اون دوستان مسیحمون ندارم که میگن که عیسی مسیحه. در این مورد من خواستم از خودشون توضیح خواستم، نتونستم به من بگن. گفتم که حالا ما میتونیم قضیه قدیر خون که خب حضرت محمد فرمودن که هر اولین کسی که به من ایمان بیاورد بعد از من هر حال جانشین من خواهد بود که حضرت علی هست. تاریخ اینو میگه دیگه. منتها در رابطه حضرت مهدی من خیلی تعجب میکنم با اینکه هر حال برادران سنی مسلک ما مخالف ما هستن، ولی اینکه میگن که حضرت مهدی منجی عالم بشریت خواهد.
آیا مهدی ما با مهدی اونا فرق میکنه یا اینکه یک مهدی هست؟ خیلی ممنون میشم اینو توضیح بدین، چون اونا نتونستم برای من توضیح بدن، من اطلاعاتم تکمیل تر بشه. خیلی ممنونم که منو تو جمعتون راه دادید و اجازه دادید سوال کنم. ممنون میشم. خواهش میکنم جناب آقای پدرام عزیز، ما هم خوشحالیم از حضور شما و همصحبتی با شما برادر عزیز و بزرگوار و انشالله از خدا میخوایم که توفیق بده به شما، همچنین به ما که ما برنامه‌های بعدی هم صدای از شما برادر عزیز رو بیشتر بشنویم. در رابطه با سوالی که فرمودید، در منابع برادران اهل سنتمون یکی از عقایدی که انکار او باعث کفر شخص میشه عدم اعتقاد به حضرت مهدی به عنوان آخرین خلیفه خداست. یعنی روایات در کتب اهل تسنن به حد تواتر رسیده تا جایی که تصریح کردن اگر کسی اعتقاد به حضرت مهدی را به عنوان منجی آخرالزمان و آخرین خلیفه پیغمبر قبول نداشته باشه از دایره اسلام خارج. انکار حضرت مهدی مثل انکار خود خداونده. این از نظر اعتقاد به حضرت مهدی در منابع اهل تسنن. 95% از عقایدی که شیعه در مورد حضرت مهدی داره قابل اثبات است در منابع برادران اهل تسننمون. اما یک نکته بسیار مهمی رو من خدمت شما بگم. حالا چون موضوع برنامه این نیست، من مفصل دیگه نمیتونم خیلی وقت بگذارم، فقط به شما این رو مطرح میکنم، یک سندم خدمت شما نشون میدم. موضوع مهدویت در منابع اهل تسنن، در تریبون‌های اهل تسنن بسیار بسیار کمرنگه. چرا؟ ترس اهل تسنن از اینه، علمای اهل سنت، که اگر ما مباحث مهدویت رو بیایم مطرح کنیم و روشنگری کنیم و به مردم بگیم مهدویتی که در روایات ما اومده چیه، باعث نزدیک شدن اهل تسنن به شیعه میشه. به این دلیل که با مطرح کردن مباحث مهدوی و روایاتی که در کتب اهل تسنن در این موضوع اومده، اگر اینها رو برای مردم، علمای اهل سنت اینها رو برای مردم معرفی کنن، 95% از عقاید شیعه از همین موضوع مهدویت ثابت میشه. لذا موضوع مهدویت رو خیلی شکسته، گریخته و در حد بعضی جهات تحریف شده و به هر حال مخفی کردن. اصلا سیستم اینه، نگیم، خیلی مطرح نکنیم، اگرم مطرح کردیم چی رو مطرح کنیم. اینها مواردیه که اجازه بدید ببخشید من خدمت شما عرض کنم که الو سلام علیکم. یه لحظه پشت خط باشید عزیز، یه لحظه پشت خط باشید. آره. خدمت شما عرض کنم، لذا دنبال این نیستن که مباحث مهدویت رو مطرح کنن. من یک نمونهش خدمت شما بینندگان عزیز نشون بدم. مثلا ما شیعیان اعتقاد داریم خلافت بعد پیغمبر الهی است، نه مردمی، و خداست که خلافت رو و خلیفه رو معرفی میکنه و پیغمبر بعد از ابلاغ خدا اون شخص رو معرفی میکنه. ببینید در کتاب اهل تسنن 5 روایت اومده که تصریح میکنه که خلافت حضرت مهدی الهی است، از جمله کتاب النهایت فی الفتن و الملاهم آقای ابن کثیر. در اینجا در صفحه 48، حالا جلدش هم ببینم، اینجا جلدش ببینم دارم یا ندارم، نه متاسفانه جلدشو الان دم دست نه، آره هست، از جزء تاسع عشر صفحه 48 تصریح میکنه که پیغمبر فرمود، خلاص یک روایت مشهوریه که آقا لشکری از شرق میاد، اینا رو دیدید، حتی اگر روی یخ کشیده میشدید به این لشکر بپیوندید، چون تو این لشکر خلیفت الله المهدی است. و خود آقای ابن کثیر تصریح میکنه که سند روایت صحیح و قویه که آقا این خلیفه آخر، خلیفه 12م، خلیفت الله است، خلافتش الهی از جانب خدا آمده است. خب اگر این را علمای اهل سنت تو تریبوناشون برای مردم بخونن، مردم اهل سنت سوال نمیپرسن ما که میگفتیم خلافت بعد پیغمبر مردمی، ابوبکر خلیفه اول مردم انتخاب کردن و این اعتقاد شیعه است که خلافت بعد پیغمبر الهیه، چطور شد خلیفه 12م اشتراک بین ما و شیعه و سنی هست، این شد خلافتش الهی؟ اینی که با اعتقادات ما جور در نمیاد. مگه ما نمیگفتیم شیعه مشرک است، شیعه کافر است چون منکر ختم نبوته؟ چرا منکر ختم نبوته؟ شیعه میگوید خلافت بعد پیغمبر الهی است و این انکار ختم نبوته، انکار انقطاع وحی از آسمانه و این کفره. خب ما اعتقاد داریم که حضرت مهدی خلیفه الهی است تو روایاتمون، خب اینم که ما هم شدیم انکار منکر ختم نبوت. چطور شد؟
اینا سوال ایجاد میکنه. لذا آقایون علمای اهل تسنن اینها رو برای اهل سنت بیان نمیکنن. اینی که به شما گفتید نتونستن به منم جواب بدن در مورد این مسئله و خودشون هم اطلاعاتشون قوی نیست، به این دلیله که از اینها مخفی نگه داشتن این مطالب و این موارد رو. اینم پاسخ شما جناب آقا پدرام عزیز. انشالله شب‌های آینده شما رو زیارت کنیم. آسید عذرخواهی میکنم عزیز باز پشت خطن، صدای عزیز از طریق واتساپ بشنویم، بعد برمیگردم در خدمت شما هستم. بفرمایید دوست عزیز. سلام علیکم جناب استاد شریفی. علیکم السلام، وقت شما هم بخیر، در خدمتیم. خسته نباشید. خدمت شما و سایر دوستانتون عرض میکنم انشالله همیشه موفق باشین و زیر پرچم اهل بیت. همچنین، ممنون، متشکرم. دو تا نکته کردین در مورد بحث آقای زئوس به قول خودمون آتئیست. برای ما خیلی جالبه که چی شده که افرادی که خدا را هم قبول ندارن الان اومدن گیر به ولایت امیرالمومنین دادن. این خودش یک دلیل بزرگ برای حقانیت امیرالمومنین است که انقدر حقانیت امیرالمومنین واضح حتی آتئیست‌ها هم تحت بیان راجب شبهه مطرح بکنن و بخوان حرف بزنن و الا این آقای داشته باشن یا نداشته باشن مشکل دارن، اما الان اومدن گیر به ولایت حضرت امیرالمومنین داد. یک نکته بعدی، من توی صحبتاتون که گوش میکردم بعضی از افراد سوالا و مطالب که چرا پیامبر در روز قدیر اعلام کردن و خواستن در موقع که مخواستن از دنیا برن و به شهادت برسن این مطلب رو خواستن بنویسن. اگر دقت بکنیم آیاتی که در مورد حضرت امیرالمومنین در قرآن داره نشانه های اخلاقی و توصیفاتی برای حضرت امیر آوردن. خیلی راحت نگاه بکنید، یک نگاه گذرا به این که پیامبر از روز یتی را مهیا بکنند که کسی که قراره بعد از خودشون سکاندار ولایت باشند، خداوند هم یک سری اخلاقیات رو براشون توی قرآن مطرح کردن. پیامبر این اخلاقیات را با حضرت امیرالمومنین به و بعد اومدن این شخص را یک جا در روز قدیر به اذن خداوند مطرح کردن و به عام رسوندن. اما نیاز بود برای آنهایی که هنوز نمیفهمند یعنی چه ولایت اون بشود که هیچ بهانه‌ای براشون وجود نداره. به همین خاطر در که خواستن از دنیا برن و به شهادت برسن گفتن قلم و کاغذ بیارید تا من بنویسم. این خودش بزرگترین سندی هست که به نظر من انقدر این مطلب مهم بوده که پیامبر از روز اولی که تاروحی که داشتن به شهادت میرسیدن بر این نکته تکیه داشتن، چه گفتاری، چه رفتاری، چه توسط خداوند، چه در جمع، چه در خصوص، در همه جا مطلب را بیان کردن و در آخر هم خواستن این را خودش هم یکی از دلایلی هست که ولایت امیرالمومنین و کلاً ولایت اهل بیت انقدر مهم هستش. متشکرم. ممنونم، خواهش میکنم. موفق و مؤید باشید یا علی مدد عزیز و خداحافظ. شما قربان شما عزیز. دیگه از طریق واتساپ تماس گرفتن، ما از این بعد دیگه یواش یواش وقت گذشته. حالا واسه اگر دوستان شما هستن ما در خدمتیم، اگر نه تا هنوز تماس نیومده ما دیگه یواش یواش خداحافظی کنیم. من اصلا میگم جواب اکید تشریف بردم بالا اکتفام مختصر اکید ما در خدمتیم. خواهش میکنم. سوالی ندارم ببخشید. تشکر میکنم از آقای علی شریفی محترم و دوستان. خواهش میکنم، خیلی ممنون، متشکرم از لطفتون. حالا تماس دیگه از طریق واتساپ داریم. سلام علیکم دوست عزیز. خب تماسشون قطع شد، اجازه بدید دوباره تماسشون چند بار ایشون داره تماس میگیره.
مجدد باشون تماس بگیریم ببینیم به عنوان آخر نفر. سلام علیکم. سلام علیکم. الو. سلام علیکم. سلام علیکم. شب شما بخیر. تماس گرفته بودید دوست عزیز با برنامه. شب شما هم بخیر. شب شما بخیر. در خدمتتونم. ممنونم، متشکرم. جلوی سلام از وقت تمام بینندگان عزیز. والا حقیقتش من هر وقت میخوام دو کلمه حرف حساب بزنم استرس بهم غلبه میکنه. نه استرس نداشته باشید، راحت صحبت کنید. بفرمایید. یه سوال داشتم خدمت خودتون. بفرمایید. میخواستم ازتون بپرسم که به نظر شما خدا تعالی حضرت رسول رو بیشتر یا من حقیر رو؟ خدای متعال حضرت رسول چی شده متوجه نشدم، یه قطع به صداتون. خدای متعال حضرت رسول رو بیشتر دوست داره یا من حقیر رو؟ نزد خدا هر کسی با تقواتر است محبوبتر است. شما با تقواتر از پیغمبرید یا پیغمبر نسبت به شما؟ یعنی جواب سوال من اینجوری میشه که یعنی شما میفرمایید بستگی به رفتار و اعمال و کردار خودمون داره، درست؟ بله. خدا حب و بغض شخصی که با کسی نداره. حب و بغضی که خدا داره نسبت به رفتار اعمالمون داره. لذا خدا تصریح میکنه محبوب ترین فرد نزد خدا کسی است که تقواش بیشتره. حالا شما تقواتون بیشتره یا پیغمبر؟ خودتون پاسخگو باشید. احسن. ببینید من دنبال این نیستم که بگم من بهترم یا حضرت رسول. من میخوام بگم که از نظر خداوند همه بنده ها، همه انسان ها یک جایگاه و یک مقام دارن. تنها چیزی که باعث اختلاف بین ما انسان ها میشه اعمال و رفتار و کردار ما تو این دنیاست. این اعمال ما باعث میشه که خداوند به ما درجه و مرتبه بده. چیزی که در قرآن اومده دادن عزت برای خداست، آبرو نزد خداست. یعنی من برای دیگران نباید زندگی کنم. حالا بگذاریم، من میخواستم فقط تماس بگیرم خدمت شما و خدمت دوستانی که دارن این برنامه رو میبینن، بهشون بگم شما به توجه کنید، اصلا شیعه و سنی و فعلا بذارید کنار. خب شما به توجه کنید به احکام اسلام. آقا دروغگو دشمن خداست، درسته آقای شریفی؟ دروغگو دشمن خداست، بله. غیبت میکنه گوشت برادر مرده خودش رو میخوره، درسته؟ بله. خدا خیرتون بده. تمام احکامی که ما داریم که گناه محسوب میشن و براشون حد و مجازات، این احکامی که خداوند در قرآن و در سنت بیان کردن همشون برمیگرده به یک چیز، حق و ناس. آقا خدا ما آدم ها رو آورده روی این کره تا 80 سال بهمون فرصت داده تا زندگی کنیم. خب یه لحظه اجازه میدید دوست عزیز، تا یه قسمت از من صحبتم تموم شد. من فقط همین ببین جنبندی آخرمه. یه لحظه بفرمایید. یک دقیقه بفرمایید. و خود فقط دو تا چیز از بندش میخواد. یک، عبادت خدا. خب دو، فراهم کردن زمینه برای اینکه بقیه بنده های خدا هم بتونن خدا رو عبادت کنن. هر کسی ببین طرف، من آدمایی میشناسم که نماز جمعهشون ترک نمیشه، نماز جماعتشون ترک نمیشه، چیزشون نمیشه، توی ماه رمضان وسط تابستون اون سختی روزه میگیرن. خب ولی میده چه میدونم با رانت و با رشوه بلند میشه میره کربلا. با آقایون برادران خواهران به والله قسم، به جان رسول الله قسم، هیچ چیزی توی این
اینتر از حق و ناس نیست. ببینید ما روایات امام معصوم، این روایات رو شما هم شنیدید، از خودتون من شنیدم که امام معصوم فرزندش از دست یک به حساب بالاخره نوکری داشتن اونجا، خدمتکاری داشتن، فرزند خورد میفته و از دنیا میره. خب الان صداتون قطع میشه. من صحبت نکردم عزیز، دارم گوش میدم. میگم من اصلا صحبتی نکردم، صدام قطع میشه. صداتون دارم گوش، فقط یه مقدار کوتاه‌ترش کنین ممنون میشم. فقط کوتاه‌تر بفرمایید ممنون میشه. میشه. ببین وقتی این بچه وقتی امامزاده فرزند امام معصوم از میره، امام به جای اینکه اون آقا رو اون شخص رو توبیخ کنه، اونو آزاد میکنه. اون برده رو میگه چرا؟ میگه نه تنها بخشیدمت بلکه آزادت میکنم که دیگه منو نبینی که با دیدن من باعث بشه از جان بگیری، از وجدان بیاد سراغت. من این ها رو از امامم میگیرم. خب من با هیچ کسی عناد و دشمنی ندارم مگر اینکه اون بخواد عناد و دشمنی داشته باشه. ممنون برادر عزیز، متشکر. خواهش میکنم. موفق و مؤید. چشم توضیح خواهم داد نسبت به مطالبی که این برادر عزیز ما رو دلش هم پر بود ظاهرا. بفرمایید. عرض میشه برادر محترم، ما اصول دین داریم، فروع دین داریم. اصول دین اول خدا نگاه میکنه، بعد فروع دین، یعنی عمل رو نگاه نمیکنه. عمل در چه کانتکسی، چه چارچوبی قبوله. مثلا امکان داره عمل نیاتش درست نباشه. اول اصول دین خدا نگاه میکنه که شما اصول دین درسته، توحید درسته، نبوت و امامت درسته، بعد نگاه به عمل میکنه که عمل خوب قبول کنه. اگر هرچی عمل خوبم ظاهرا داشته باشی، توحید اصلا قبول نداشته باشی، امامت، نبوت، معاد اینا رو قبول نداشته باشی، عمل شما قبول نیست. خواهش میکنم. در تکمله مطالبی که شما فرمودید، حالا ایشون یک اشاره کوتاهی کردن، رد شدن از اوش. ما یه حق الناس داریم که کاملا درسته، اصلا بحث سرش نیست. یه حق الناس داریم کاملا هم درسته و خیلی هم بهش اشاره شده در روایات و آیات قرآن. کنار حق الناس یه حق الله هم داریم. اینا رو هر دو رو باید با هم دید. نمیشه حق الناس رو رعایت کرد، حق الله رو نادیده گرفت. خدا به گردن ما حقی داره، اوامر و دستوراتی داره. باید اوامر و دستورات خدا رو به عنوان حق الله هم تبعیت کرد ازش. این حق الله از توحیدش هست، نبوتش هست، امامتش هست، و حق الناس رو هم و معیار حق الناس رو همون خداوند تبارک و تعالی است که مطرح میکنه و بیان میکنه که ما هر دو رو باید کنار هم داشته باشیم برای رسیدن به کمال. مثل پرنده‌ای که بخواد با یک بال پرواز کنه قطعا نمیتواند با یک بال پرواز کنه. انشالله که خدا توفیق بهمون بده هم حق الله رو و هم حق الناس رو هر دو رو با هم داشته باشیم. سید عزیز ما در خدمت شما هستیم. بزرگوار نوستا شریفی خیلی ممنون. بیشتر از این دیگه اذیتتون نکنیم و وقتتون هم نگیریم. خیلی بیشتر از زمانی که در واقع وعده کرده بودید و محبت کرده بودید مزاحمتون شد. خواهش میکنم. تشکر میکنم از اینکه وقت گذاشتین تشریف آوردین. انشاءالله که این جلسات رو بتونیم کما سابق هر هفته داشته باشیم به شرط توفیق و حیات. ولی اگر خدا بخواد مزاحم شما برای جلسات دیگه با این قسمت مطالب دیگه در یک روز دیگه در هفته هم خواهیم شد که انشاءالله به شما هماهنگ می‌کنیم اگر وقت اجازه بده شما خدا توفیق بده. چشم. داریم مباحث دیگه رو انشاءالله در فضای کلاس راستی شروع انشاءالله. بازم تشکر می‌کنم و اعیاد پیشرو رو خدمتتون تبریک میگم. ممنونم. منم از شما تشکر میکنم، از همه عزیزان و بزرگوارانی که حالا چه در یوتیوب، چه طریق تماس واتساپی، چه ویراستی یا چه صفحه شما عزیزان در کلاب در خدمتشون بودیم و صداشون رو شنیدیم. و انشالله خدا توفیق بده به همه شما و به ما لیاقت خدمت و امیدواریم که هر چه زودتر
مجددا بتونیم در خدمت شما عزیزان باشیم. همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. شبتون بخیر، موفق و مؤید باشید. یا علی مدد بر همگان. شب خوش.